این یه چیزی که من از الان بابتش ناراحتم، میگن خب مثلا پرسونا 4 قراره ریمیکش معرفی شه، یه چیزیه که اون هست و ثابت شده است و اتلس تا اونجا که داره داره تمام تلاشش میکنه مخفی نگه داره این حرفا. ولی پرسونا 4 رو بازی نکردم. اوکی میدونم گیم خوبی، پرسونا 3 گیم خوبی، پرسونا 4 گیم خوبی آف کورس، ولی تهش الان داره اینطوری میشه که حس میکنم یه قرار مثلا پرسونا 5 رویال معرفی شه، مثلا کینگ رویال، میدونی؟ نیستم یه ذره فوزو من نقطه چجوری بگم، اولین کسی هم که میاد همیشه میگه آقا ریمستر و ریمیک خیلی خوبه و خیلی مهمه، خیلی واجبه. خب منتها تو چه شرایطی واجبه؟ توی این شرایط واجبه که آقا یک سری بازی ها محدود شدن به اون دستگاهی که داشتن و تو اصلا در دسترس نیست، لیترالی نمیتونی بازی کنی. از اون طرف یه سری بومر هر 4 سال اگه قضیهشو بگیری if you know you know هر 4 سال باید برن درخواست بدن که بابا preservation of games this is history، ایمولیشن غیر قانونی نیست، به خصوص اگه من برم دیسکشو بخرم. و گیمای اون شکلی که تو میتونی یه بار دیگه فرصت بهش بدی، یه بار دیگه رو پرده بیاریش، چه بدونم هزار تا مثال مختلف، هزار تا سناریو مختلف میشه. چه نیر رو پلیستشن 3 اومده، بعد مثلا میگم یه از اون از نیر ریپلیکنت رو در بیاری، یا شادو آف کالوسس روی پلیستشن 2 بوده ریمیک اونو بدی. ولی مثلا یه چیزی مثل حالا خود شادو آف کالوسس هم مثلا سر ریمیکش بحث هست که آقا اون اصلا کسی که ریمیک کردن بلو پوینت نفهمیده باید چی رو ریمیک کنه، که این بحث هم دیمه سولز هم هست. ولی مثلا حالا توی این دوتا مثاله به خصوص، چون دارم با مثال صحبت هم میبرم جلو، شاید خیلی الان چی میگن خطا توش توی حرفم زیاد باشه، ولی مثلا سر یه چیزی مثل دیمنسوز واقعا به نظرم ریمیک نیاز نداره، مثلا نمیخواد. پرسونا 4 ریمیک نمیخواد، واقعا گاد آور 2 ریمیک نمیخواد. من میگم نمیخواد. گاد آور 2 فقط یک پورت فوق العاده میخواد، یک اه، ریم... در بهترین حالت تو دیگه ریمستر میکنی دیگه، یکی ریمستری که مثل همون کال آف دیوتی چیه بود، چون میگم صحبتامو تماما دارم با مثال میبرم جلو دیگه، هی مثالای مختلف میزنم. کدوم کال آف دیوتی بود که ریمستر دادن انقدر خوب بود میگفتم بابا این ریمیک دیگه، چرا به این داری میگی ریمستر؟ و هرچه که ریمیک نیست، این برچسب ریمیک و ریمستر و ریمجینیشن و فلان همش هم که خدا رو شکر ریده شده توش. ولی آره مثلا سر پرسونا 4 که میگن مراسم ایکس باکس امشب معرفی میشه، یه ذره من اینطوری هم نمیدونم دیگه واقعا. پرسونا 6 بدید، پرسونا 6 نده اصلا، یه چی مثل فوری فانتازیو بده، یا فاکینگ پرسونا 1 یا 2 رو ریمیک کن. اوکی ریمیک کن پرسونا 1 یا 2 رو ریمیک کن. باید هل 4 یا مثلا فرشون بدتر از اون فرض کن پرسونا 5 بخواد ریمیک بشه. Oh my fucking god I don't get it. خب چیزایی که امروز داریم هم اوتر وورز 2 دایرکت ایکس باکس گیم شوکیس رو من یه نوتیفای می بزنیم و ایکس باکس گیمز شوکیس اینم یه نوتیفای می بزن لطفا. اگه این از یه ری ایمیجینیشن هم خیلی بامزه و باحاله، یه سری جا به من حس خوبی نمیده. من اینطوری هم که وقتی سراغ یه بازی میرم و 10 تا اندینگ داره حس خوبی بهم نمیده. خب وابسته به اینکه چقدر ظرافت پشت اون اندینگ ها هست و چطور این مسیر برنچ کردن رو داره پیش میبره و این کار رو میکنه. مثلا ترجیح میدم که یک مسیر مشخص و هدفمندی رو داشته باشه، یک ویژن مشخصی رو داشته باشه. بعد ریمجینیشن چه کوفتی دیگه، اونم ریمجینیشنی که واقعا ریمجینیشن نیست. من بازم قبلا گفتم من ریمجینیشن ها رو هم خیلی دوست دارم. خیلی لذت میبرم از اینکه یه اثری بیاد
مثلا فرض کن دیویل میکرای داری تو، دیویل میکرای به چشم کامیا، دیویل میکرای به چشم میازاکی مثلا، I don't know. دیویل میکرای به چشم تاد هاوارتز. خب that's good. I fucking love it. خب ولی مشکل اینه که حالا چون صنعت گیم اون کار کردش متفاوته، هر چند ربطی به صنعت گیم نداره، تو میدیوم های دیگه هم این قضیه هستش که اون ریمجینیشنه یا اون دید من از این اثر، برداشت من که یه دور دیگه اون میاد و به یه شکل دیگه تو اونو میخونی، خیلی پر از خطاه، یه سری جا محدوده، یه سری جا جایگزین میشه، یه سری جا فلان میشه، اینقدر سناریو مختلف داره که واقعا تعادلی از توش در نمیاد. ولی خب از اول اینو من ببینم با اینکه تو حرفی guide my path in this hour of darkness. As the shadows of the abyss close in, let your sacred یه دونه رقم داشتیم، چند سال داشت، به چه رقمی رسیده در از how many games year on average. شصت و سه هزار و هفتصد، نه ببخش یه لحظه تو ببینم 63700 رو یه سال و اوکی آره it's increasing every year. خواستم ببینم یه دقیقه قبلا چه کرده بودم، من نظر آماری هر سال داره میانگین گیمی که میاد هم چند تا بود، هم داره بیشتر میشه یا نه داره بیشتر میشه. مثلا 2019 7000 تا گیم تو سال اومده، 2020 9200 تا، 2021 9800 تا، 2022 10100 تا و همینجوری رو به بالا. این در رابطه با این صحبت که 20 سال بعد چقدر گیم میاد، صرفا سال بعد گیمایی میاد که بیشتر توجه جلب میکنه و این رقم هم چون هی داره میره بالاتر و امیدوارانه اون سلیقه این شکلیه که هی جذب چیزای بیشتری میشی، اون دنیای اون چیز بیشتر خوشو باز میکنه. 2022 10000 تا، 2023 11000 تا، 2024 15000 تا گیم اومده تو یک سال. چش این کار. 2025 هم که حسابی شلوغ بود ولی چون از تموم نشده آمارش رو نداره. Number of games release یه استیم فقط. What؟ آره اوکی sure. خدا light. Banish them. And I am to fall. Let my flesh turn to ash. So my soul may ascend to you. عجب موزیکی داره. الان شاید برای کسی که این سبک حالا موزیکا رو گوش میده و از این ور میدونه اینجوری باشه که خیلی کلیشه یا، ولی من اینجوری هم عجب موزیکی داره. برو آخه کله‌گنده انتشار هم استیمه. آره ولی خب آخه ببین تو میدونی چرا میگم فقط استیم؟ تو میدونی چند تا گیم منتشر میشه که روی استیم نیست؟ هیچ داتای اوت سایت های دیگه ای که دیولپرها گیمشون اونجا میذارن و اونجا موفق میشه یه بودجه رو پیدا میکنه که اون $200-300 رو بده تا گیمشو بیاره روی استیم. بعضیش هم موفق نمیشن یا به خاطر یه سری لایسنسینگ ها یه سری چیزا نمیتونن بیارن گیمشون رو روی استیم. از اون طرف
اوکی چیزای انحصاری هی داره کمتر میشه، ولی هنوز هست. تو 10 تا هم 10 تا باز. I mean goddamn. واقعا goddamn. چند تا انحصاری از سالی 10 تا نمیشه. میگم دیگه بحث فقط انحصاری نیست. وقتی ما میگیم مثلا سالی 15,000 تا گیم داره میاد روی استیم، داره تمام اون چه بدونم شاید هنتایا رو هم داره در نظر میگیره. خب چون حالا ادیشنال اینفورمیشنشو من ندیدم. اگه تو داری اونا رو هم جزو آمار حساب میکنید، خب من فقط این آمارا رو نمیخوام دیگه، دارم کلا هر چند تا گیم در سال میاد رو میخوام در نظر بگیرم و خیلی گیم ها میان که روی استیم نیستن و میره روی سایت های دیگه و هر دلیلی اصلا یهو میبینی یارو جنبه سیاسی داره. هیچ که من گیمم روی استیم نمیذارم، پولش هم دارم بازم نمیذارم. میرم پلتفرم خودم میزنم، اپ خودم میزنم، لانچر خودم میزنم، اونجا بازی میکنی بکنه نمیکنی نه. Consumed in your flames for all eternity, now and forever. Crisol. حقیقتا برای من این پرومیسینگ میزنه، چیزیه که اوکی another شوتر اسلاپ احتمالا، ولی خب حداقل حس میکنم میتونه دوست داشتنی باشه و خوشم بیاد. امیدوارم. نمیدونم یه سری چیزاش خیلی نیم، ولی خب باید دید. مثلا چینیا و ایژیانا داره برای یه استیم کیلر ساختن دارن زور میزنن. ببین اگه چینیا از استیم برن، بیشوخی استیم اصلا یه جوری قراره مارکت رو ببازه یه جاها، نمیگم کامل قراره ببازه، ولی مردم به استاتس اهمیت میدن، به اعداد، ولی نه اونجور که باید. یعنی چی؟ الرینگ میاد و 25 میلیون نسخه میفروشه ورلد واید. خب طرف تو توییتر میگه ما موفق شدیم صنعت گیمینگ رو نجات دادیم و آمریکا مثلا 25 میلیون نسخه از این 20 میلیون نسخه از این الرینگ رو ما خریدیم فقط. استاتیکلی اسپیکینگ دیگه اکثر صحبتامو من میگم تا موقعی که نگفتم فکت، نگفتم منبع، سابجکتیو در نظر بگیرید، ولی استاتیکلی اسپیکینگ تقریبا 80% گیما میانگین بالای 50% تا بعضی موقع تا 60%، 70%، 70 خیلی فکر کنم زیاد میگم، 60% پلیر بیسشون چینیان و خیلی رقم گنده‌ایه و تو فرض کن یهو رو از دست بدی. مثلا نمیدونم چین خیلی چیز عجیبیه. بعد آخه اینم هستش که خب جمعیت زیادی دارن و در راستای اون جمعیت زیادی داشتنشون خب معلومه که تأثیر بیشتری میتونن هم بذارن. مثلا یادم نیست کی میگفت، یه بنده خدایی سر ووکونگ داشتیم صحبت میکردیم که این سطح از هایپ و فروختن و تو مثلا یه روز 3 میلیون تا پلیر داره. بعد دقیقا سر ووکونگ این بحث رو داشتیم میکردیم با بچه ها که اینو باشه یارو تو توییتر کیبورد واریره داره مینویسه که ما صنعت گیم رو نجات دادیم، ما گیم ووکوین حمایت نمی‌کنیم، بیایید ووکوین بخرید. بعد اصلا در صورتی که اگر آماری نگاه می‌کردی تو اون یکی دو روز اول 10,000 نسخه مثلا توی آمریکا این غرب فروخته بود. خیلی کم بود، خیلی رقم کم بود، انقدر کم بود که باور نکردنی بود، یعنی بیشتر از هم 80%. چی بعد اون موقع دوستم گفتش که خب هندم مثلا همینه، هندم جمعیت زیادی داره و فرض کن هندم وارد این عرصه و صنعت بشه، یک مدیومی که خیلی گلوباله و یهو توی این گلوبال بودنش تو مردم هم چون به یه سری چیزای مشخص توجه میکنن، یهو میزنه که انگه 70 میلیون نسخه فروخته و الان 50 میلیون پلیر آنلاین داره، صنعت گیمینگ ایجاد پیدا کرد. نه خیلی چیز بحث عجیبیه و
این 30 دقیقه اینترو چیه فلان تایمو میگی هم موقع شروع کن دیگه. این چقدرش اینتروه؟ الو با بی خیال نمیدونم من یه جوریه آقا ذریع ساعت 8 استارت میشه ساعت 8 استارت شده دیگه. بد وومن بد گیم اصلا من درجا فهمیدم همین که دیدم یه ذره اینجا شربی داره. حالا به جای اینکه سکشوالایزش کنم سکشوالایزش میکنم و میگم گیمش هم آشغاله. In gameplay and beautifully stylized. راجع به چیز کسی خونده دیزاین پکمن دیزاین چویزایی که پشت پکمن بوده و اینکه تارگت آدینس زنها بودن و به خاطر اینکه تصمیم گرفتن چطور ما جنس زن رو به این صنعت جذب کنیم یک سری جاها پکمن همچین مسیری رو طی کرده و اصلا تبدیل به چی شده و این حرفا و خیلی چیز کلا بیل گیز و میل فانتزی و وومن فانتزی و این چیزا رو یه مقدار راجع به چیز کنید و اینکه چطور ازش استفاده کنید توی صنعت. به نظرم احتمالاً اگه یه بارم چیز کرده باشید به پکمن خوردید ولی خب همینطوری اگه کسی تو شات هست کسی خونده Adventures. Whatever your this logo during the showcase, whenever you see it, that means that a game demo is available as part of the Steam event running throughout the week. A huge thank you to our perilous journey through the harsh northern latitudes. کاملا با عرض پوزش من قرار نیست فقط با وومن لت گیمز این کارو بکنم ولی اینو سراغ تریلر ها. آخ تریلر با صحبت میشنویم پس. Immersion aimed to make the walking simulator genre more engaging without altering its core identity. Our level design focused on immersion, atmosphere, and story, all conveyed through spatial composition and subtle guidance rather than skill check. چیزم واسم خیلی موضوع جذابیه همیشه دارم یه ذره بهش اشاره میکنم ولی هیچ وقت بحثش رو درست نکردم. از این سمت اشاره زیاد کردم و صحبت کردم که شکل تعریف مخاطب ها معمولا از چیزها جذاب نیست و بلد نیستن حتی چطور از چیزی تعریف کنن یا چیزی رو بزنن. درسته که حقیقت این مسئله اینه که برای مخاطب ها هیت دادن یا نقد منفی گرفتن از چیزی خیلی خیلی راحت تره تا تعریف کردن و به یه چیز مثبت اشاره کردن و یک سری سوالا رو پرسیدن و این حرفا. ولی از اون طرف برای سازنده ها هم انگار یک سری جا همچین چیزی هست. چطور تو میتونی از سری کلمات و جمله ها استفاده کنی تا چی میگم به قول یارو من بگم اوکی I'm sold میدونی از طرف مخاطب مثل دلیل مشخصی داره که مثلا اینجوری که اوکی مثلا این جذاب نیست. حالا نمیدونم چجوری بچینم که بگم با چه حسی دارم از این کلمه جذاب استفاده میکنم ولی از طرف سازنده ها اون درگیری مثلا جذابه با اینکه حالا یه سری دلایل اونورم مشخصه جذابه که چجوری داره اون اتفاق میفته و یه سری چقدر احمقانه جواب میدی یه سری کار رو بکنی مخاطب هوک میشه. Environmental storytelling was the foundation. Players navigate through emotionally charged. این environmental storytelling هم خیلی چیز عجیبی شده ها به خاطر اینکه everything tells a story. خب تو یک آرکیتکچری داری این آرکیتکچر چی رو چه داستانی رو تعریف میکنه. شاید به نظر ساده بیاد تو مثلا 4 تا قبر مثلا ورتیکال یا هوریزونتال مثلا بخوای کنار هم بذاری و بگی اینا استوری نداره چون نرم شده چون نه اینا داستان داره برمیگردی میبینی چرا یه سری تصمیم ها گرفته شده ولی از یک جایی به بعد و اون انبوه فلان و فلان و فلان یه سری چیزا انگار گم شده و باید دوباره یک ارزشی رو بهشون بدیم و اهمیت بدیم ولی خب I don't know. Spaces shaped by lighting, unique props. بعضی وقتی بیکار هست شاید که تمام چیلا رو مارک کرده باشه ببین نکردن این کارو. اونا بیکار نیستن اونا لجندن. Stars here.
خود گیم هم اسم کنم تارگت آدینسش من نیستم. خود گیم هایی که قرار معرفی بشه هم I don't know. آخه اینجور گیم ها رو مثلا میگم بحث این نیستش که تارگت آدینسش من نیستم، ذوق زدگی که بین یک سری ژانرها میشه داشت متفاوته و الان به نظرم صنعت گیم کاملا یه جور دیگه کار میکنه. برای همینه که یه سری گیم ها هم میرن TOS-شون رو یا قانون end user چرا کامل میگن EULA-شون رو عوض میکنن که چرا دونم استریمر کانتنت منو چیز نکنه فلان. اون اینتراکشنی که تو با گیم داری و با نقدش و شکلی که نسبت بهش میتونی هایپ شی خیلی الان متفاوته. میتونی این اجازه رو بدی که اولا گیم کامل بیاد، یه سری مخاطبا سراغش برن، یه سری نظرها رو بدن. حالا اوکی این بحث که اصلا به اون مخاطب میتونی اعتماد بکنی یا نه خیلی بحث برانگیزه، قابل بحثه. کاملا حرفت اشتباهه آریانا. ولی چیز دیگه مثلا میگیم کافی تاک، اصلا بحث چیز نیستش که کی ساخته کی نساخته. یه چیزی مثل کافی تاکو یا تو از اول اینطوری که I'm into this kind of shit یا اینکه باید بیاد یه سری نقدها بشه، یه سری نظر رو بگیری، دوستت بگه، بری یه استریمر رو ببینی. برای همین مثال زد، بری یه استریمر رو ببینی که داره استریم میکنه و در لحظه باشی ترای داشته باشی که اوکی نظرت چیه، چطور این بازی رو تو تعریف میکنی و یهو میبینی که اوکی من سراغ این گیم میرم. مثلا تریلر اصلا ربطی مثلا حرفم به خاطر این نبود که این گیم به خصوص این حرفی که الان زدم رو سامر گیم فست هم سوار میشه، رو استیت آف پلی هم سوار میشه، رو گیم آوارز هم مثلا یه سری گیم ها سوار میشه. نمیدونم looks good promising ولی خب یک سری ژانرها به خصوص خیلی دیگه چیز سرم. مثلا من یه همچین چیزی رو واقعا نمیدونم، اینطوری نیستم که وای برم تو این چیل کنم گوگل فلان بیسار. باید بیاد اوکی یه متن دیگه واقعا. ولی خب مثلا چیز خیلی مثال خوبیه Until Then رو من خودم بازی کردم، فقط اینطوری بودم که this is like آره ایندیان دیگه عملا ایندیان. ولی یه مسئله که هست، چرا ایندیا اثر خیلی قدرتمندترین و با تمام ضعف‌هاشون باز تو چیزی رو پیدا میکنی که ازش لذت ببری؟ مثل فلسفه‌ای که توی کرکتر دیزاین و حتی نریتیو و چیزهای مختلف انیمه حتی میتونی پیدا کنی. همیشه مین کرکترها دسترس پذیرترن، میخوان از کرکتر دیزاینشون گرفته تا قدرتشون تا همه چیشون یه چیز قابل ارتباط باشه و بعد برای همین هم هست که ساید کرکترهاشون جذابترن همیشه، چون عمقه رو میتونی اونجا بذاری، پیچیدگی رو میتونی اونجا بذاری. از این مثال آنالوژی حالا هر چی که میشه بهش گفت استفاده کردم که بگم که سر ایندی گیم هم همیننه. ایندی گیم ها سر ساید کرکتران و بازی مین استریم مین کرکتران، خب و مین کرکتر بودن هر وقت رو کرکتر بهتری نمیکنه و تو اون ساید کرکتر است که تو یارو کلیشه‌ای آرکاتایپ توری و یه سری شکل‌های به خصوص، آره اونم میخواد مخاطب جذب کنه ولی یه سری شکل‌های به خصوص برخورد نمیکنه
و باعث میشه که خیلی اون لول کانکشن تو بیشتر باشه. وقتی یه چیزی دسترس پذیره برای همه، آره واسه همه تو یک لولی دسترس پذیر هست قطعا of course I mean what the fuck. ولی به اون نقطه ای میرسه که مثلا یه سری چیزا عمیق میشه، رادیکال تر میشه حتی یا پیچیده تر، تو یک لول دیگه ای از ارتباط رو داری و عمقی که تو اون چیزه. الان مثلا what the fuck is this؟ مثلا کرکتر آنارشیسمه. خب اصلا I don't know. looks cool. ببینیم حالا بیاد ببینیم چی شویه. دیگه مثلا طرف آرتیست نیست و یه سری نشونه ها که مثلا آرتیست ها میفهمن یا یه سری چیز سطحی مثلا متوجه میشه، بعد هر چی میبینه انگوشه شده میگیره AI. یه لحظه حس کردم مغزم اونطوریش بوده. یه فریم دیدم به خاطر اینکه حالت پیس تینت بود، انگار اینجوری مغزم تو رو اینو AI جنریت کرده. What the fuck my brain hello I don't know. You are done. پیس تینت کاش Citizens of New Albion, you must wake, break your... آره دیگه ببین آخه چیزه مثلا یه نکته‌ای که هست وقتی یه بازی میخوام بسازن، هر بازی همون این مثال من همیشه با اثرهای خوب سعی میکنم بزنم. مثلا همون نیرم که میخواستم بسازن یک هدفی دارن، هدف مد نظر مثلا اینطوری که 700,000 تا نسخه این بازی بفروشه و یکی مثلا از اون عزیزا میاد به کارگردان اینطوری میکنه میگه تو باید یه کاری بکنی این اثر 1,000,000 نسخه بفروشه. بعد اینجوری کنت یا مثلا میدونی یعنی کاملا هر کاری کنی یه سری چیزهای الگوریتمی هستش که میتونی انجام بدی و مخاطب بیشتر بگیری با مارکت درست. خب یه چیزی که آدما همیشه تو گم میشن توش و در نظر نمیگیرن عام مخاطب عام. خودم هم خیلی گم میکنم اینو، هی یادم میره که هدف مخاطب عامه نه توی گیمر یا هر چی. مخاطب جدید جذب کردن فلانه. اصلا مخاطب عام چه رفتارهایی از خودش داره نشون میده، چه پترنایی داره، چطوری میتونی جذبش کنی و یه سری چیزایی رو در نظر گرفتن که ما 2 تا گیم میزنیم یهو خودمون اون تو گم میکنیم، یه 2 تا برچسب هم به خودمون میزنیم و دیگه اینطوریم که اجرا بقیه اینطوری نیستن. یا مثلا یک اصلا صرفا بحث گیم نیست، یه چیز رفتاریه که کلا آزاردهنده است. مثلا یه سری عزیزان هستن تو توییتر من میبینم و حالم از رفتارشون به هم میخوره و اعتراضیه که به این دارن که میدم چرا مثلا یارو نمیدونه اوورهد یعنی چی، چرا یارو نمیدونه که مثلا باتلنک جی پی یو با سی پی یو چه فرق میکنه، چرا نمیدونه کدوم مادربرد رو کدوم سی پی یو بذاره، چرا نمیدونه باید دی پی آیش رو ست کنه، چرا نمیدونه فلان. shut the fuck up dude like و هر کی اینا رو نمیدونه احمق و فلان و میگم یه چیز رفتاریه و این 2 تا مثالی که زدم الان کاملا یکیه و مثال دیگه هم میشه زد و هر کی یه چی میدونه و هر کی داره یه کاری میکنه و هر کی به چشمونش احمقه. آخه این جمله این که مثلا چیزه دقیقاً این جمله این شکلی که مثلا به یه نفر میگه یارو بر 30 ثانیه نمیخواد سرچ کنه. من خودمم این شکلی بیان کردم این مسئله رو که اگر کسی این اشاره رو به تو کرده یا خودت متوجه مسئله هستی که میتونی وقت بذاری و اطلاعات بیشتری داشته باشی نسبت به چیزی که قرار باهاش 1000 ساعت وقت بذاری و قرار 100 میلیون خرجش کنی،
چطور جمله من فکر کنم کامل اشتباه، ولی چطور نمیتونی اجازه رو به خود بدی که مثلا 2-3 ساعت اطلاعات به دست بیاری؟ خیلی چیز عجیبیه ولی اوکیه و اصلا حتی نیازی هم نیست تو اون 2-3 ساعت رو وقت بذاری و اطلاعات ادوانس رو از چیزها به دست بیاری. سطحی یک سری چیزا رو سطحی فقط اصلا از یه نفر دیگه کمک بگیر، حتی باز نیازی خودتون اطلاعات به دست بیاری. نیازی نیست، نیازی تو همه چی رو بدونی، نیازی تو همه کار بکنی. ولی خب یه سری جاها به صورت شرایطی شاید بشه یه سری گیر و افاده ها داد. و یه چیزی من اگه کسی دقت کرده، من آره دارم درستش رو اینجا دقیقاً این گوشه وبکم یه سفیدکی میاد میره هی، یا یه چیزی که حالا نمیدونم، اصلا نمیتونم فکتوری بگم به هیچ وجه، ولی واسم جالبه گیم هایی که نه فقط حالا زن ساختن، یه سری گیم های ایندی خیلی گیم های سوشال ترین و گیم های مینستریم آنتی سوشال ترن، نه نیستن؟ نمیدونم، یعنی مثلا یه سری گیم های ایندی گیم این شکلی میبینی روابط انسانی، روابط بین آدم و سوشال اینتراکشن اینجور چیزاست که مثلا جذابه. ولی چیزای مینستریم اینطوریه که fuck that shit, kill all the humans. من بازی کاراگاهی خوب بازی نکردم واقعا. چی بود؟ یه دونه بازی بود اصلا کاراگاهی نبود، ولی البته اینم باید بگم که حالا من قبلا گفتم بعضی موقع حتی سولزا همون به نظر من یک سری جای ژانرشون کاراگاهیه و خیلی لذت بخشه. سر همون حس میکنم هم کاراگاهی برم برعکس بخورم از قضیه جوری که فکر میکنم حساب نباشه. To be announced. جانی که به خواستش نرسیده به نظرم، چیز ترس لافکرافتی و کلن یا Fear of Unknown چیزیه که من توی اون ویدیو بلادبورن 3 ساعت هم صحبت کردم، یه چورسه خیلی کم فکر کنم، ولی تا یه حدی خب نشدنیه و تقریبا یه چیزیه که تو مدیوم گیم به بهترین تو مدیوم کتاب و متن ادبیات به بهترین هدفش رو به دست میاره و به خواستش میرسه. یه سری جاها هم مثلا تو همون بلادبورن هم باز تا یه حد خوبی به نظرم تونسته این حرکت رو بزنه با مکانیک اینسایت. مثلا تو یه سری چیزا رو نمیبینی، هر کاری کنی نمیبینی و هی میشی تصور میکنی چیزای هاریفیک تر رو، ولی خب چون لیترالی یه سری تجسم یه سری چیزا رو در هر ساجل میذاره، ممکنه به نسبت شکل آدمی که هستی واقعا نترسی و اینطوری بشی خب از این ترسناکتر هم احتمالاً اونقدر ترسناک نیست. یه سری جا بر من باگ میخوره، بر بعضیا نمیخوره و خب چطوری؟ درود بر تو. ما کم دیگه به موعد میرسه، منم یه کم دیگه احتمالاً کچلم با این بس اتفاقا امروز کن سفیدش کم کم داشت دیده، حالا اونقدر چیز نیست، دوش گرفته بودم خیلی بدتر بود. اوکیه اما من فره اینور تا اینجا میاد، اینور تا اینجا پایین‌تر میاد که I don't know what the fuck happens. Shit. Work
ولی خب ای خب. اوه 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 داداش فمبویی مگه مون میذاری من نمیفهمم. بذار یه کلیپ برای امثال آدمایی مثل تو بذارم. فرض کن یک مرد با تستوسترون مو. What is this bullshit؟ خدا. آیا پسر مو بلند. واقعا ها ببخشید میخواستم بدونم که چرا پخش نمیشه این؟ بعضی چیزا رو چرا روشون کلیک میکنم پخش میشه اون میره پایین. قضیه چیه این؟ چه جوریه؟ نگاه کن. نظرتون راجع به اونایی که موشون بلنده و از آه فوش نه اوکی درست. میبرن چیه؟ بکنم اونطوری شد باز. اما نظرتون راجع به اونایی که موشون بلنده و از فوش میبرن چیه؟ احمقن اونا دیگه کار خیلی لوسیه. کشی مثلا میخوای چی کشی. ثابت کنی؟ به نظرتون اینا که فاز هنری میگیرن و این کیف بغلا دارن و عینک چیز میزنن و هیچی از دنیا حالشون نمیشه. واقعا. الکی ظاهر سازی میکنن که خودشون کول نشون بدن. صحیح. واقعا میخوای بگی من آوانگاردم؟ نظرتون راجع چی بهت بگم آقا؟ چی بهت بگم؟ همین دیگه تقصیر انیمه است. خدایا تو سال 2025 ما آدم‌ها دغدغه و درگیریمون موه. بعد نمیدونم راجع به چی کار میکنیم. خدایا بخوام چیکار حالم بد. از این چیزا ساخته. وای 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 چی بهش میگفتن؟ آیدل گیم. آیدل گیم های اینجوری من رو دیوانه میکنن. ولی این انگار باحاله. این اینجوریه که مثلا انگار به جای که دیسکورد نشستی میره پایین بعد آواتار رفیقات هست و هر از گاهی مسیج میده بهشون. What's our game? Nano Neighbors. You can hang out with your friends in this massively multiplayer online world, all whilst the game sits at the bottom of your screen, just like below. You can play Nano Neighbors whilst you're watching YouTube, whilst you're browsing your PC. Looks cool. My name is Anna, and I've got a Witch Tech delivery game to show you that I سازنده ساینر وایلد هارتس یا طرفدار ساینر وایلد هارتس؟ My name is ساینر وایلد هارتس من خیلی دوست داشتم. Anna, and I've got a Witch Tech delivery game to show you that I went indie with my friends to make. We just maybe میبینم اوکی. went indie at an interesting time. That being said, we are very stubborn. I've been building this world for years, and that's why we're bringing this to Kickstarter. So let me tell you all about it. اصلا یه سری چیزها رو باید فقط بسازی و بذاری بیرون. یعنی put it out there like اصلا مهم نیست چقدر کمپانی کوچیک یا بزرگی هستی. هرچند این جمله احمقانه به نظر میاد داشتم به این فکر میکردم که اینو بگم یا نباید چه ذره ارتباطی بزنم، ولی حالا برعکس دارم چیز میکنم رو اسپید 2 صحبت میکنم. ولی مثلا میگم 2XKO منظورمه like come on. به قول مکس اون گیم داره درگیر اوور دیولپمنت میشه. انقدر دیگه دارن روش چیز میکنن که اصلا شاید یه مسیر دیگه بیفته که حداقل از اون حالت، از این حالت هر شکل دسترسی که هست، نمیدونم بتای لیاکسس چیه هر گفتی، از این حالت در بیاد بیرون، در دسترس عموم قرار بگیره. اینجوری نباشه که باید درخواست بدی به مرور چیز میکنی اوکی به حرف آدمای بیشتری گوش میدی کارو در میاری. اگه میخوای تو که داری رو گیم کار میکنی، لیترالی ما که داریم میگیم آقا تو داری بیش از حد کار میکنی، درگیر اوور دیولپمنتی. ما که نمیگیم کار نمیکنی، ولی گیمو بده بیا بیرون دیگه بابا، بیا بیرون. ببین چی نکته اینه که اصلا هیچی به این نقطه نمیرسه.
اگه کسی فکر میکنه چیزی به این نقطه میرسه بره تراپی و در رابطه با پرفکشنیست بودن و اصلا مغلطه این کلمه و وجود نداشتنش رو چرت پرتا چیز کنه. ولی چیزی که بخوام بگم با واسم جذاب تره، یعنی بامزه است، یه ظرافتی توش اینه که بعضی موقع ها چیزی که مخاطب دوست داره اینه. that rough idea those sketches، میدونی چی میگم؟ یعنی خیلی چیز عجیبیه، ولی خب یه تله‌ایه که نمیدونم دیگه، حس میکنم انگار مثلا توی مثال تو ایکس کی مثلا توی همین چیزی افتادن. اون گیم 3 بار عوض شده تو اون حالت. اصلا کسایی که پلی میدن حرفاشونو میشنوی مثلا اینطوری که خب این گیم تا الان 3 تا گیم مختلفه، خب این قرار چی بیاد بیرون بالاخره؟ اصلا میدونید میخواید چیکار کنید؟ نمیدونم، یا میدونید میخواید به طرف مردم پروپلی به چی میخواید توجه کنید؟ چی رو دارید دیولپ کنید؟ نمیدونم اصلا. چرا هم اسموف هم نیست؟ شما هم اسموف کاری نمیدونم، انگار یه خشکی تو چیزا هست. نمیدونم از اون چیزایی که بس کنم باید پلی بدی ببینی فیلینگش چجوری، دکمه رو فشار بدی. برو پلی وندرستاپ. کوزی گیم دوست دارید؟ پلی وندرستاپ. متنفرید از کوزی گیم هایی که کوزی نیستند و بیشتر اعصابتون خورد میشه، ریسورس گرایند میشه. What the fuck is this shit? I don't get it. It's not charming. نمیتونم چیل کنم. وندرستاپ چقدر من دوستشم میگم واقعا. و چیزم کردم دیگه، توی نقدش نوشتم که از یه جایی به بعد گیم پلی بازی تو ذهن توه. اصلا شاید جمله احمقانه به نظر بیاد، ولی اینکه چی نسبت بهش فکر میکنی و اون درگیری های ذهنی که با خودت داری و خودت داری موجب اونا میشی با اون چیزایی که گیم گذاشته جلوت، یا حتی بعضی موقع هیچ کاری نمیکنه، صرفا داره یه مسیر خاصی رو میره که یهو داری از خود سوال، یهو تو ذهنت بگی am I wasting my time, am I wasting my time, am I chilling. goated. دیگه واقعا از دیوید ردن سازنده بیگینرز گاید و استنلی پاروبل کمتر از این انتظار نمیره دیگه. واقعا عالی بود، واقعا عالی بود، حسابی دوستش داشتم. و یه چیز خاصیه که مثلا تو 10,000 تا گیم کوزی هست اینطور که من همچین حسی دارم. خب به نسبت اینا چطور یک نفر از این دیولپرها یک نفر نیست که همچین حسی داشته باشه و یه تورست باشه یه جوری تو بازی خودش جا بده؟ این حس شاید حتی از اینکه من اگه ژانر بدم میاد ولی همون ژانر رو درست میکنم و حتی نمیخوام چیزی رو فیکس کنم یا همون فرمول رو مسترفولی کرافتد. واقعا قرار نیست تجربه بیگینرز گاید و استنلی پاروبل بهتون بده، ولی خب لیش کوزی گیم فقط دارک سولز 2 پیک مسکولن کوزی گیم. کوزی گیم فقط دوم ایترنال. حالم بد. کوزی گیم فقط گاداوار 3. برو بریم. اصلا چیل میکنی.
کاش چیز داشتم بیشتر از این پور. یه استیم دک داشتم این گیما رو واسه مامانم میگرفتم. Like she would love it. You know what I'm saying? دقیقا هم یه چیزای گرایندی پلی میدن که اصلا اینطوری که و من داری بیشتر پلی میدی. How the shit. خدایا حالم بد. مثلا چیزی که من تو ذهنم میاد بریزم که مثلا مامانم بیاد با هم پلی بریم دارک سولز 1. Oh, we are stupid. حالم بد. Farming simulator. نمیشونم. There's a large cast of personalities are translated like to. میدونی الان مثلا اینا رو نها کن چیزا رو activate chat enable please channels چی شد؟ ولی خواستم بگم همین تو گیم های ایندی حتی چرا ایندی مین استریم ترین چیزها انیمیشن های دیزنی گیم های دیگه وقتی میری کانسپت آرت نگاه میکنی it's gorgeous like مشخصا که مخصوصا که تو اون پروسه اکسپریمنتاله قرار داره دیگه تست کنیم ببینیم چی جواب میده چی جواب نمیده و اینطوری که چقدر دیتیله چقدر پرسونالیتی داره چقدر خوبه چقدر حالا یه سری جای این دیگه ما شاید بیشتر شاید بعضی موقع ها ممکنه یه سری جاها خب دیزاین بدم توش باشه بیش از حد چیز شده باشه مثلا تو بیش از حد تو هر بخش کردی یک چیزی گذاشته ولی باز اون جذابیت رو داره تا اون محصول نهایی یه سری جا در میاد و ایو برادر ایو مخصوصا وقتی به کانسپت آرت مقایسه میکنی چیزی میکنن یعنی انقدر یه سری جاها نمیدونم چه جوری بچینم که بگم نمیخوام حرفمو اینطوری بچینم که فقط این دیگه من این کارو میکنن ولی یه سری ساده سازی ها یه سری عمل ها رو انجام نمیدن که باعث بشه مخاطب شه خوش بگه بابا یه عینک زده دیگه چه اهمیتی داره مثلا توی دیزاین این میخواد چی رو تعریف کنه مثلا منم میرم بیرون واسه خودم همینجوری عینک میزنم همینطوری دلیلی نداره که دلیل اونم دلیله خب هرچند که نباید توی اون نقطه ای افتاد که حالا به همه چی توجه کنی همه چی دلیل داره همه چی داستانی پشتشه همه چی فلانه و از یک ور دیگه اشتباه بیفتی همه چی حتما توضیح دلیل و نداره و چیز دیگه یه پروسه‌ای داره آقا به قول یارو گفتنی اصلا یه مود بورد تو میذاری مودم چیه از چی خوشم میاد رندوم اونا رو میذاری و اونا خودشون یه داستان خودشون اضافه میکنن یا اصلا چیز ولی خب چقدر سخته خیلی سخته بخوای یک چیزی رو اون 600 تا سناریویی که داره اون 600 تا مسیری که داره همه رو با هم بری جلو و تو هر نقطه‌ای که میری جلو هی بیشتر برانچ میکنه و همه اون برانچ رو بگیری دست مثل لوکیو دارم منتها که نشسته رو صندلی و تمام اون برانچ ها رو گرفته دستش و اینطوری که تعادل دیگه بین نمیره این مولتیورس از این چیزها ولی متاسفانه به اندازه لوکی موفق نیستم و همه رو دادم رفته از در میره و مثلا چرت و پرت رو به هم وصل کردم قرمز رو وصل میکنم با آبی اصلا کاری میکنم که نمیدونم درست سر نمیاد چرا هیچ وقت holy fucking shit نمیدونم یه پیام بدم چی میگه دیگه ای خدا هیچ وقت کارو درست سر نمیارم چرا over complicated میکنم همه چیزو شدم مثل کوجیما I just cannot explain my mind you know I'm shame build the farming sim that people expect and then subvert that in some way. And it's so cool to see everybody so coordinated and hard work. خیلی ببخشید من تو اتاقتون فضولی میکنم
نمیدونم. Okay. Working and just so passionate about making Grave Seasons come to life. Especially in such a small indie studio, game dev is a big learning process. Sometimes folks have to wear a lot of hats. And so the very quick iteration and just the sheer amount of creativity has been really freaking cool. Really looking forward to players seeing like the little touches. The team can't wait to share more with you, so keep an eye out for our next trailer. ببینیم شاید یه جواب داد. جالب میزنم. این از اون چیزایی بود که مثلا به نظرم چسبید پروسش و اینا. یه تریلرش همون یه سجا پروسه و نه فقط گیم پلی نشون بدی کار در نمیاد. یه به صحبت رو Coming sooner than you think. A huge thanks to our presenting sponsor. چه خوشگله این. They sent me off to stay with a distant relative who lived in the country. After living in the big city my whole life, farm villages just felt so small and miserable. And the worst thing, there was no Wi-Fi anywhere. I think a game like Widow is really going to be able to impact players in a really positive way, especially now with the world being as crazy as it is and everybody going through their own struggles as well. There's world struggles, but there's also lots of personal struggles. I think it's nice to have that place of escapism and somewhere that... خوشم نمیاد این لفظ اسکیپیزم، ولی حقیقت خیلی از اثرهای چیز اسکیپیزم ها، ولی میدونی این برچسبه یه سری جاها باعث میشه مثلا طرف میاد میگه که من دوست ندارم این اثر روی این المان ها دست بذاره و نباید میذاش، به خاطر اینکه این مدیومیه که برای اسکیپیزمه و من دوست دارم از سر کار میام فقط لذت ببرم، نه اینکه مثلا برگردم به زندگی واقعی و یه سری مشکلاتم رو دوباره باز تکرار کنم. یک سری جاها من هم از این مدیوم ویدیو گیم به عنوان اسکیپیزم استفاده کردم، ولی اکثر جاها اینجوری هم نیستم خیلی نه. that can feel really حالا اوکی calming. And actually this game it could be close to sort of a meditation feel, I think, because it's so soft and it speaks about nostalgia. And I always think that sometimes when we're having a tough time, thinking about your like wonderful memories about being a child and funny memories, or, you know, امیدوارم اینطوری نباشه که فکر کنم کلش من باید رنگ کنم. it can really just transport you and you can like start laughing again or smiling again like how you once did. So I think it will really unlock a lot of wonderful memories for people in a wonderful way. I'm sure. Widow. یه دونه بازیه ارزانی که به ایران اهمیت میدن، اگه اشتباه نکنم داریم و میخوام برم ویدیو ازش میذارم. 30 Birds الهام از کلا آرت دایرکشن خیلی چیزا الهام از ایرانه و مثلا نگاه کنی میبینی یه پرسپکتیو اینجوریه به خاطر اینکه الهام از پرشیا. گیمه خیلی وقته که هست، خودم هم خیلی وقت میخوام برم، خیلی وقت که حالا نمیدونم واقعا ولی میخوام برم و نرفتم و عکس‌ها لود نمیشه فاکینگ هل. ولی این گیم هم برید، اینم از طرف من به مراسم اضافه کردیم. برو I rather sleep all day. ایران وطنم خاکش کفنم. برو بریم. اوه منتال هلت. منتال هلت زنها که مهم نیست، منتال هلت فقط مردا. این سواسازیه اینجا هم باید رخ بده. چطور یه سری جا، بر همین میگم تو چطور میتونی یه سری جا از رئالیسم ببین. اوکی هر آرت استایلی یک سری جاها یک سری هدفها رو به خصوص بهتر به دست میاره، کاملا درست. خب ولی مثلا اینکه طرف میگه
چطوری میری. خیلی میخوام بحث رو بیارم عقب. انیمه میبینی، انیمیشن میبینی نسبت به سینما و سریال، یه چیز سادهش مثلا میتونه اگزاجریشن باشه. یعنی شکلی که چیزها اگزاجریت میشه. واقعا دوست داشتم این شکلی که از تخت بلند شده. بگم تو رالیزم. آره یه سری چیز رو بازم میگم خیلی بهتر به دست میاره و فلان، ولی خب نه هستم یه گوته ده که برو نان بلادبورن پی سی فست. واقعا فرض کن بلادبورن معرفی نمیشه اینجا. garbage. A heavy morning. Not my kind. Hi, I'm Tammy, the solo developer making Prison of Husks. In my game, you are seeking to reunite with your and along the way, you'll assist others whose hearts ache too. I wanted combat to feel slick and rewarding. Slick! The world is entirely handcrafted. نه سامر گیم فست همچین چیزی نشون داد، نه استیت آف پلی. وومن لد گیمز هم چیزی نشون داد. Get it! Get it! Every knock is بهترین کار. a veil for potential secrets. I wanted Prison of Husks to feel melancholic and personal. من گیمو میدم 5 سال بعد لایسنس رو بگیر، ریمستر ریمیکش کن. This is booming. You know what I'm saying? Booming. Shaped by longing and beauty. It's a world that was once enshrouded in love and now sits abandoned. برای همینه که یه سری چیزای مین استریم رو نگاه نمی کنی ها. Like نمیدونم چرا این حس رو به این گیمه دارم. But I'm gonna play it. I want it right now. God damn it. واقعا. Out now on Steam. If you like what you see, then I hope you'll give it a try. پیک. چون بلا استثنا I have talked about this. کی سر آهنگ دورچی دم تینگز ما معمولا اخلاق اینو داریم که میگی چیزها رو از ریشه حذف میکنیم، ریشه کم میکنیم، فرصت نمیکنیم اون چیز رشد کنه، میوه بده، حتی با چیز دیگه ترکیب بشه که باعث بشه اون چیز مورد علاقه ما در بیاد، چیزی که ما هم از مصرفش لذت میبریم. خب هم اینو داریم، هم این اخلاقو داریم که چیز میکنیم. چه اخلاقی داریم؟ امنیشیا. خدایا. هم از ریشه حذف میکنیم، هم میگیم که این چیز برای من نیست، در صورتی که امتحان نکردیم، در صورتی که نمیدونیم حتی چرا برای من نیست و حتی تلاش نمی کنیم که بفهمیم چی میخوایم که بریم بگیم اون چیزی که برای من نیست، اون چیز به خصوصه رو از توش پیدا کنیم در بیاریم. جمله بندی میکنم فکر کنم بد بود، ولی این دوتا حرف چطور به هم میچسبه و کنار هم قرار میگیره. من میگم بتل رویال برای من نیست. I hate battle royals. این شده شعارم، شده موتوم، شده فلان. از میوه اون چیزی که از ریشه حذف نشده تو اون بازار آزاد و ببین خیلی جنبه‌های مختلفی باید در نظر بگیری. صرفا اخلاق من مخاطب نیست، تأثیری که میتونم بذارم با نظری که میدم و
الان باعث شده بتل نایت رین بیاد. من میگم تاثیرگذار، نمیتونی بگی واقعا بتل رویال تاثیرگذار نیست و اصلا این فورتنایت نیست فلان. خود فورتنایت سوزاک و از نایت رین حالا لذت میبرم و از نایت رین حالا هزار تا چیز دیگه میاد. میدونی نباید جلو این برنچ کردن رو بگیری و یه جاهای به خصوصی بعضی موقع میگردی توی اون شاخه ها و اون میوه رو اونجا باید پیدا کنی، نه تو تنه درخت. که مثال بدی بود. خب نه تو اون چیز مین استریم شاید بعضی موقع، آره اون چیز مین استریم شاید واقعا برای تو نیست، ولی اینکه بیای بگی کل این ژانر برای من نیست، یه سری جا کلاسیک چون شبیه سوز بود خوشش اومده واقعا. داداش همونطور که نینتندو فنا میرن اقتصاد میخونن، اکونومی یاد میگیرن که چطوری ببینن از آنتی یوزر بودن نینتندو و گیم $80 میتونن دفاع کنن، منم منطقه‌مو یاد گرفتم که کجا گیم‌ها این شکلی یه ذره شبیه سولز بود بگم نه it's not because it's a souls or like souls it's about the branding, it's about the market. حالون بر نمیدونم maybe سولز نیست، پری نداره، گرافیک بلادبورن دیمکش نداره. یه طوری من بگم یه خوبه. Fuck this bullshit. I don't like it. So burn it. ای خدا. همینه دیگه گیم ها که زنها میسازن. واقعا آریانا درسته. Women led games. Ready for something a little darker? You guys know I am. These next games The blood! Oh, Bloodborne! Oh, Bloodborne! Bloodborne card game. حقیقتاً نمیدونم، باز از اون چیزایی که متاسفانه باید پلی بدی بفهمی. واقعا حقیقت بود که این موتور گفت. اما این نیما دیموشو رفتم، عجب گیمی بود، عجب چیز عجیب و غریبی میزد. نمیدونم چه این آهنگ من یادمون افتاد، ولی کاملا یه چیز سایکولوژیکال بانوار، اصلا حواست نباشه میندازت تو تله مشکل روانی میخوری انگار. قشنگ انقدر اسکیزوتوره، یه سوالای عجیب و غریب میپرسه، با تصور خوش میره جلو، یه سری مدرک هم دارم میذاره جلو. خیلی چیز گیم درست حسابی بود. حالا گیمش هم اومده منتها همینا سرچ میکنم اکثر نباید نشون بدم چی الان زن نوت چرا آورد این مثلا اسم خدای. ولی خب آره هم دموش هست دیگه، باید بازی کنم دموشو. کلی دمویی که الان باید بریم و convinced I was ugly. I googled how to get plastic surgery and saved pictures of pretty girls I wanted to be. I hated every photo of myself. That's why 10 years later, I'm making a game for my younger self and using those same ugly photos. Instead of being embarrassed, I'm celebrating my teenage self. If you've struggled with self-worth,
This is Lily's World XD. Investigate a young girl's computer XD. That's the game. from the early 2000s. تهش می مشکلات روانی و تهش میگی XD. Play She fashion, gets it. browse old forums, and customize a cringy blog. Everything seems normal until someone realizes you're not Lily. This is a female-led horror game written by a woman, and I'm not afraid to show the joys and ugly truths of girlhood. Lily is inspired by my younger self, who was bullied for her looks and would have done anything to be beautiful. How far دوست دارم تجربه کنم واقعا. will Lily go? Uncover the mystery yourself. XD. ولی یه چیزی که با بحث این جنسیت و این تفاوت همیشه هست، یه چیزی که من هممون بعد دارم جمله‌مو هی دارم تو ذهنم عوض میکنم، جمله بندیم رو، نه منظوری که دارم رو، نمیدونم چطوری باید واسش مسیر بشینم، میگم نهایت اینه که اشتباهه یا یه بد چیدم دوباره میگم. ولی یه چیزی که هممون به نظرم توش کم کاری میکنیم و این چیزه این متوجه تفاوته میشیم، ولی نمیدونم چرا درک کردن اون تفاوته واسه ما هیچ جذابیتی نداره، اما در تلاشیم با اون چیز متفاوت ارتباط برقرار کنیم و نزدیک شیم. یه چیزی که خیلی جاها پارادوکسیکاله، پر از اگه مثلا چیزی که من میگم درسته، پس چطور بدون درک کردن باز ما این هم اومدیم جلو، میدونی؟ پر از جنبه‌های مختلفی که میشه بهش اشاره کرد، ولی من بیشوخی اینو میگم، یک بخشی از سرچ هم همیشه چیزای گرلیه، یعنی گرلی میزنم تهش ببینم چی میتونم بیشتر بفهمم فراتر از این که طرف پریود میشه. اوکی، بیولوژیش اینه، استروژن، تستوسترون، در همین حد دو ملت فهمیدن که حالا با این چیزا هم تازه چه نتیجه های مزخرفی دارن میگیرن. شاید مثل آخوندا سوال خوب میپرسه ولی نتیجه افتضاح میگیره. کاری، ولی اکشن گرلی بعد مثلا یه دونه اتفاقا سرچ یه دونه پیدا کردم میخوام ببینم، مثلا هارر گرلی، چه بدونم چیزای گرلی، یه سری دغدغه مندی هایی که متفاوته به خاطر چیزی که حتی صرفا مربوط به ژنتیک هم نیست، به صورت سیستماتیک این تفاوته و این دیسکانکشن هست و درک بهتری که تو از اون چیزها میتونی داشته باشی. بحثی نیستش که برو این درک رو داشته باش، برای همین میگم نمیدونم چه جوری مسیر بشینم که توی یه سری خطاها و یه سری صحبت نیافتم که بگم منظورم اینه. الان منظورم این نیست که برو این درک رو داشته باش که بهتر پوسی گیر بیاری حاجی. I got that pussy by reading نیچه خوندم، فهمیدم که فقط باید فلان کارو بکنی و دستت اومده. ولی آره کلا خیلی چیز عجیبیه که یه مقدار از هر دو طرف به نظرم نیاز بیشتر انرژی گذاشته بشه واسه درک کردن این سری چیزا، چون برای خودمون در نهایت راحت میکنه خیلی چیزها رو که حتی فاصله دارن اون چیزهایی که میگم تو ذهنم از اینکه صرفا دوباره به هم وصلیم یا با هم ارتباط بگیریم که کانکشنمون راحت تر باشه، برای خودمون صرفا راحت تر. چه بدونم، شاید اینو بگم مثلا درست باشه یا نزدیک باشه اون چیزی که میخوام بگم، مثل میمونه که یک پروپاگاندایی هست خب که دائما تو رو اذیت میکنه، یا یک پروپاگاندایی که تو ذهنت هک شده، اونو یک بار متوجه میشی که چطور پروپاگانداه، نمیدونم خیلی مثال افتضاحی حس میکنم، تا اینکه میدونی کمتر اذیتت کنه اون قضیه و فاصله بگیری، یه سری جاجمنت ها نداشته باشی، آدم بهتری بشی فلان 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 و نه خیلی بد چیدم. نمیدونم شاید اصلا بعد اینو ویدیو کردم چون با یه سری بچه‌ها، حالا اسم نمیبرم، یه سری بچه‌ها تو صحبت کرده بودم و روی سری موضوعا می‌خواستم دست بذارم، مثلا womanhood in gaming و این حالا خیلی کلیه، خیلی کلی. خب چیه womanhood in gaming؟ خیلی سوالای مختلف میشه پرسید، خیلی چیزا میشه مانور داد
ولی مثلا این چیزی که میگم هم یه بخشی از این قضیه است و منیج کردنش واسم خیلی سخته، به خاطر اینکه خیلی جاها نقشی که من دارم و بچه‌ای که من دنبال می‌کنم میدونن اینه که من گاوم و این گاو بودن، متوجه شدن اینکه این گاوم داره منو به این چیزا هول میده، نه اینکه تخصص اون چیز رو دارم. برای همین همه چیش خیلی چیزها خیلی سخت‌تره دیگه، بخوام برم سمتشون و یه سری چیزا رو بیشتر روشون مانور بدم. دوست دارم مانور بدم و یک سری دغدغه مندی ها رو داشته باشم، ولی انقدر باز حالا میتونی بگی به صورت سیستماتیک این یوتیوب و کانتنت و یه سری چیزا یه سمت خاصیه که یک مسیرهای باریک و ظریفی رو انگار باید پیش ببری که شاید مثلا اونا وجود ندارن. من الان دارم با دشمنای فرضی میجنگم و just do it و it works، ولی نمیدونم، واقعا نمیدونم چرا چی دارم میگم. لیلی بوردینگ سی دیگه بابا، زنه دیگه بابا، هر ماه حالشون خرابه به خاطر همون منتال هلف اونا مهمتره. بولشت نمیفهمم. معلوم ده looks promising or be damned. اوه ویشیت کن یا مادر چیز اینجا نمیشه، به من هیچ ربطی نداره. خدا یه دونه شاپ زده بودم هیچ وقت نگرفت. چند وقت پیش یه چیز دیگه هم خواستم همونطوری بزنم که دقیقا تمام اون کلیشه ها رو واقعا انجام میدی که بذار ببینم دارم توی تلگرام هنوز. مثلا پیام اولش سلام بدبختا if you're broke just say so. اگر که نه اون زهره اولاغ خو بگو چنلمون رو پاک کرد زن. ما با چیز یعنی 35 سال سابقه برگشتیم بخر اگه نخری کسخلی. نامبر وان ایران هستیم و برگشتیم، لطفا پولاتون رو اینجا بذارید ممنون. اصلا شاپ موفق نمیدونم چجوری این بیزنس نگرفته. like I don't know, I don't get it. چرا یهو فورتنایت شد؟ The devil's crawling inside other minds, twisting them into something cruel and strange. 7 years ago, I sketched anthropomorphic birds and realized this idea could be more. That's when I started creating the game. The main character of the game became Ankus the Crow. His dreams of saving the world from this plague, even so no one Looks cool. Looks cool, honestly. accepted him as a person. He's only Ellie Nestia, a giant cockroach and his best friend. But no everyone agrees. Literally me. از ما این به خدا جواب میده. Do it right now. Hello. Dutch. I have a plan. خدا. باید این روی بومرا سوار شی. اگر ما ایتم خرید نکنی و یا الهی آمین توی چتمون نگی بچت نحس میشه. چیزای دینی ریلیجیس. بزرگترین کلاهبرداری ایران رو میتونیم بزنیم. ای خدای برو بریم. وای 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 وای. اگه ما خرید کنی یه دونه چیز واسط میفرستیم، یه آیه میفرستیم خونت تو یه ماه فروش میره. اگه فروش نرفت به اندازه کافی باور نداشتی. حالا اون بعد تصور میکنم تا چند مرحله بعدش رو خیلی خنده. The game antagonist choose a different path. Yeah, he says he's a doctor studying crows to cure them, but is that so?
Proveron is my requiem for childhood. Every young character in the game carries a اسم گیمو بگو داداش. See you. Oh, milk inside the bag, out of the bag. Welcome to the game, player. عالی. جالب میزنه. استارتر هم که داره. آقا روی این بازی ها سرمایه گذاری کنید. I don't know, looks cool actually. نه داداش الان سازنده این تو گذشته گیر کرده زمان NS64 گیم این شکلی میاد، نباید گیم اینطوری میساخت. این یک آرت دایرکشن نیست، این گیر کردن تو گذشته است. واقعا ذهن مرد بوز سیمولیتور ازش در میاد، بوزی که با AK47 فقیه رو میزنه. ذهن زن همچین واقع ترسناک رو نمیتونه تحمل کنه. They just can't. They just can't. جواب اون روز به مهیار داشتم میگفتم من یه اخلاقی که مثلا هیچ وقت نداشتم تو خودم این بود که مثلا از خودم عکس بندازم. بی شوخی من از خودم عکس نمیندازم، من ننداختم تا اصلا دوربین رو سمت خودم نمیبرم و توجه کردم دیدم تو سال گذشته مثلا 3-4 بار این کار کردم هیچ. بعد خودم رو دیدم و اینطور بودم که okay, I'm okay with myself. Maybe I like myself. نتون از اون برحاله بیفتم اون نارسیستیک ایگویستیکه، ولی خب الان تو منو نگاه کن، تو نگاه من چقدر خوشگلم، نگاه من چقدر دوست داشتنیم. حالا اینکه کی داره فک منو میگیره رو دیگه باید چی نکنید، نپرسید. Like the beauty. و حالا نه سلف لاف که آخه چیزه، من حالا کلا جدا از شوخی یه بخشی از حرفی که گفتم در هر صورت حقیقت هست، چون از بچگی به خاطر شرایطی هم که مثلا داشتم درگیر این چیزا میشدم، قدرت فیزیکی نداشتم و در راستای قدرت فیزیکی نداشتن یا نتونستن انجام دادن یک سری کارها، حتی اگر قدرت و برتری فیزیکی رو نسبت به یک سری آدما نه اونی که فلان داشتم، یهو مثلا میرفتم سراغ کتاب و کتابای چرت و پرت، یعنی انواع و اقسام کتابای بیزنسی که موفق شم میلیاردر شم، بعد فاکاف کنم چیز کنم، یه فاکاف هم نشون بدم. اسم سری کتابات هی داره از ذهنم میپره. اون لحظه که نفر ازت میپرسه متال هدی، بعد اسم هیچ بندی رو نمیتونی بگی به جز متالیکا، هم متالیکا رو نمیتونی بگی. الان تو اون حالت دارم قرار میگیرم. ولی بیشترین چیزی که این چند سال واقعا کمک کرده چیزه، یکی خود یوتیوبه، یکی چیزه خود دکتر کی. یعنی یوتیوب خیلی به من کمک کرده، یک فضایی برای اون تخلیه ذهنی. حتی خواستم اینو ویدیو کنم، مثلا این ویدیو که مثلا 10 دقیقه میشستم صحبت کردم راجع به چیزهای مختلف،
که چطوری یوتیوب و این اجازه‌ای که به خودم دادم یوتیوب رو با آشغال به گوه بکشم، هر چی توش میذارم بذارم، اصلا انقدر منو خالی کرد، انقدر منو راحت کرد که واقعا آقا منتال هلف رو جدی بگیرید. روان درمانی من دیدن پسرهای خوشگل. خب این عکس من، عکس شوهرم. کلیک این تراپیه. You know what I'm saying؟ همین دیگه. بقیه‌اش هم که بومری، پرنده، عصر، ماهی، آب و هوا، طبیعت، گوربا، آخه زیبایی خلقت رو تو ببین. خدایا چی ساختی؟ حالم بد. خرگوش ترنم. اینو برادرش 30 سالشه. What do you mean؟ واقعا اون لحظه‌ای که من این سکانس رو دیدم خود ویلن ساگا بود. بهشت بود، بهشت. انقدر قشنگ بود که من گوشی من اصلا توانایی ثبت این زیبایی رو نداشت. به استریم‌های شهرلاز همین خوب یهو میزنه سایت کوست و سایت کوست ها همش گوتد و اینو تو یوتیوب کات میکنم که یوتیوب نفهمه چه خبره. دست دادی $60 دیلاکس ادیشن هر موقع خریدی، اون موقع من بالو به شما نشون میدم. نمیتونم. این ظرافت رو باید داشته باشی. There is target audience for this game. بازار آزاد. What is this؟ بابا این چیه؟ فرض کن بودجه و وقت رفته برای این گیم. Fuck this shit. این جالب میزنه. آمین. ببینم نمیدونم اون لول ناخودآگاه یه سری چیزا درجا سریع منو میگیره. میگم اوکی اصلا نمیدونم چیه ولی جالب میزنه. I wanna try it out. God damn. انسان. چجوری کار میکنه؟ چرا نمیفهمم. یعنی تو سرویس همون بازی ماینه بود، اونو برداشته همونو دوباره درست کرده، بعد مثلا 4 تا نمیدونم همزمان داره چیز میکنه یا نه، ولی 4 تا اینا چیز میکنه و اینا تبدیل به اوکی کول. چیه دیگه؟ گوتد حالا بعد این همونی نیستش که نه اون یه چی دیگه اسمش طرف ماریو فن بود بعد فن گیم میساخته و نینتندو یه چی دیگه ولی اسمش یادم نمیاد.
اسم شد looks cool. دمو اینم هست. من میگن از اینجوری هم جوری که چقدر دمو باید برم. اینم چیزه، اینم اگه اشتباه یکی از ارزهای بیرون اومده یوبیسافت ساخته، ارزهایی که از یوبیسافت بیرون اومده بهتردن اون یکی بازیه. هدف و تکلیفش مشخصه. اون یکی بابا ادا داشت گیم آف دی یر میشد، استری خدایا. بدم اصلا بیولوژیم نمیخونه، فکر میکنم بهش معده و همه چی به هم میریزه. حالم بد. بحثاش هم که همه احمقانه. این گیم بدل میاد داگلاوری. نه تو خدا نمیخوام برم توی بازی وندینگ ماشین داشته باشم، یا تو زندگی واقعی دارم یا ولش کن دیگه. شوکیس یورس اصلا بعضی نمیدونم. Of these shirts to celebrate. Right pace. Each day reveals new What? Lord of the Ring که Find joy. وای تو اینم حتی چیز کردی. بابا نمیکشم از سیمولیشن، نمیکشم. بیلدینگ حالم بد. چیزی که داگ لاورا میسازن هارر. خدا سگ رزیدنت اویل. خدا اگر سگ شوالیه بود چی میشد؟ On Steam. The Guardian of Nature is a magical puzzle adventure game, and it tells a story of how everything is interconnected in nature. You play Henry and have this unique ability to change in size, so you can explore nature above and below ground, in big and in small. Over the last few years, we have created Henry's world with its wondrous flora, fauna. اگه سرگرم باشه و بعد در این اون اینترتاین بودن چیزها رو به قول خودش بگه خیلی جالب. And the giant tree of life. So everything is completely inspired by nature. So all the scenes, the animations, puzzles and illustrations. Thank you so much Wholesome Games for featuring us today. Check out The Guardian of Nature on Steam and enjoy the world we have created for you. Ariana gets it. اونم پلی ندارم. عذر میخوام. Out today. But a completely free game. رو ایچ دوتایی هم هست. اوکی. ترای بدید کسی خوشش میاد. من به خاطر فری بودنش حالا بحث یه عزیزی من دیدم خیلی خوب میگفتش که حالا یه ذره قابل بحثه، ولی میگفت
جی پی یو بد وجود نداره، پرایسینگ بد وجود داره. حالا خیلی مثلا احمقانه به نظر میاد ولی اینم الان همین از I'm not interested فری رو دیدم میتونم که اوکی حداقل ترای میدم و then maybe I'm interested. اما فری بودنش اینجا که I'm interested to try ببین. آره آخه ببین چیز دیگه اسمش روشه بیزنس پلن و یکی از جذابترین خیلی دارم گندش کنم یکی از چیزایی که واسه من جذابه واسه من باحاله یه بیزنس پلنیه که خیلی کمپانی‌ها روش سوار میشن و خود لیگ آف لجند فکر کنم اول همین چیزی آورد صرفا فری تو پلی بودنه نبود سوار شدن برای یه مدت طولانی رو ضرری بود که داریم یعنی کاملا رو ضرر سوار شد رون پولی که از دست میداد اینجوری بود که تو طولانی مدت یا این کلا نمیگیره یا بگیره یه چیز خیلی عجیب تری میشه و رو اون سوار میشه یا سود تو از یه جا دیگه در میاری یه بخش خیلی زیادی رو ضرر میکنی دائما لپسی هم داره اون دفعه میخواستم بگم یادم رفته که اگر یه موقع توضیحش رو داشتم اشتباه میدادم حداقل اون تایتلش رو درست بگم ولی آره گیم فری از توی تلگرامم گفتم اصلا اولا که چیزی به تو فری نمیدن خب اگر دارن فری به تو میدن احتمالاً you are the product و این حرفا جدا از اون یه سری جا اصلا مغز آدم با این که اوکی آره فری باشه گیم میبینیم ترای میدیم و این حرفا ولی خیلی جاها اصلا مغز تو قبول نمیکنه که این محصول رایگانه یا این چیزه رو رایگان باید بگیره مثلا چیزهای رایگان رو قبول نمیکنه برای همین خیلی عجیبه یه سری چیزا چطوری کار میکنه و اون بخش بیزنسیش یک سری جاها جذابه ولی میخوام چی بگم چجوری خب بگم که جمعش کنم سریع بده یه مورد بعدم چون تلگرامم چیز کردم گفتم بعدن بمونه بعد بابا فری نیست سنیتی میگیره و لایف بار اگر این گوتا گیمز چیه آد جاب کالکشن عالیه تازه کالکشنی از کارهای مختلفه این جالب میزنه حقیقتا خود میشی تایپ کنی این چیزه گیم آنلاینه احتمالاً میری میشینی با یه پلیر دیگه مثل وی آر چت درد و دل میکنن چرت و پرت میگن با خیال راحت میری میشینی و همینجوری خالی میکنه خودتو Voted game. To hold them to a Maybe count. Voted game. This is All Will Rise, a narrative courtroom deck builder where instead of swords and spells, you play on people's emotions, instincts, and intellect. Become you رو دامپ میتونی بکنی steals 5 hard from an play on people's emotions, instincts, and intellect. این باحاله نه it is cool
آیدیه باحاله ولی خب Come Koyili and manage her team in a city of godmen and یک دو سه eco-terrorists, conspiracy theorists, and hacker CRSs. Follow leads and find witnesses. Don't let your team burn out. Card battles are آقا conversation. این گیم اگه گوچت نیست چیه؟ میری اطلاعات به دست میاری بعد یارو با احساساتش بازی میکنی منیپیولیت میکنی. My game. My kind of tea. چی دارم میگم؟ Play your cards to charm and persuade or intimidate and manipulate. May change the fate of the city. Make your case and win the battle for امیدوارم چیز باشه اینطوری باشه مثلا دروغاتو باید یاد بمونه. گوچت. the future. It's in your hands. Wishlist all will rise on Kickstarter now. That's One last time, we'd like to take a. You gotta be brave for that. You gotta be brave. These APs, bro. And like, especially like my intelligence stat. Oh my god. My 4.0 GPA, my 2000 SAT score, my 2000 ACT score. I'm literally, this is a Persona reference. But the problem is, where is the beautiful redhead coming to talk to me? I maxed out all my stats, guys. I maxed out all my stats. Where's the mystery? What's going on? Why can't I date? Like, where are all the people? Why can't I choose who to date? What's going on, guys? Why is life not Persona? What am I gonna do? If life is not Persona, what am I even doing in high school? What's the point of all this? I might just like pull a Makoto, you know, like, where's my Persona? Life is not Persona. Life is Persona reference. Just pull the teenager. I go everywhere. I have my headphones and I'm listening to Persona soundtrack. It's not working. متاسفم. حالم بد. کجا دیدم؟ FBC. چند ساعت بود؟ 3 ساعت بود. اینو دیدم. اینجا رو دیدم. من اصلا خیلی میدم. خیلی مسخره بود. آفلاین شدم، استریم آفلاین شدم، مثلا 10 و 20 دقیقه بود دیگه. بعد جورم سرم پی سی گیمینگ شد تازه شروع شد که نشستم همجوری دیدم ولی دیگه چیز نشدم، لایو نشدم، خیلی هم خسته بودم. اکسایل لایک داشت ARPG یادت میمه چیز افتادم، یه ناراحتم که این چیزا در قالب طنز بیشتر صحبتش میشه و بعد هی بگم فلان میمو یادش افتادم، نه فلان صحبت یا مقاله یا داکیومنتری یا ویدیو اسه رو. ولی اینجوریه که بعد از سوز لایک motherfuckers be like this is not ARPG, this is دیگه motherfuckers don't be telling these kind of games hack and slash, calling it Soulsborne ARPG open world action مثلا. like exile like چیه وقتی ARPG نمیدونم اکشن RPG آخه اسمم انقدر آخه ARPG تو بزنی فقط همین بازی هست، دیابلو، پاپا اگزایل. خب میدونی از اون طرف وقتی توی یه کمپانی مزخرفی مثل بلیزار رو داری که مثلا میاد اینطوری میکنه که باید الان این گیم بیاد بگه Overwatch like مثلا، چی گفتم نمیدونم. حالا در صورتی که هیرو شوتر Overwatch like چه کوفتیه دیگه. خب وقتی میگی سولز لایک، وقتی میگی فلان لایک که اصلا واسه اون ژانر اسم نمیتونی پیدا کنی یا نمیتونی اسم دوتا گیم رو بچسبونی به هم بگی مترویدوینیا. ARPG خیلی به نظرم یه جوری اومد اوکی یعنی، ولی فاکچوال این دارم نگاه میکنم
هر چی ARPG دارم نگاه میکنم تمام گیم‌ها این شکلی. ولی خب مثل که شاید یه مقدار آخه خود دیابلو هم اومدن اینطوری کردن دیگه. بلیزارد یه سری انقدر کم میاره میگه اینطوری باید به ما کردیت بدید. به پافاویکس 2 گیر داده بود که مثلا تو باید بزنی دیابلو لایک. نه حالا اگزایل اصلا پافاویکزایل منظوره دیگه، چون طریقت تو همون سبک من اومد واساب چف غیبی چف نیستی چف داداش. این بالاخره روگ لایک اگزایل لایک. اگزایل لایک من میگم من نمیپذیرم. لایک you know what I'm saying. نه الان مثلا دارم نگاه میکنم این بالاخره اینقدر گشتم که دیدم بله مثلا فاینال فانتزی 7 ریور فاینال هم زده ARPG. خب یه سری گیم هایی که اونقدر روی اون بخش RPG بودن سنگینی نمیکنن و من اتفاقا از اون طرف قضیه میفتن که نمیخوام بپذیرم اونا RPG ان چون نیستن. ولی از اون طرف هم نمیشه بگی سافت RPG هاردکور RPG. مثلا مثل که به بعضیشون میگن اون که اکشن RPG دیگه. خب ولی دیفالت RPG اینطوری که آقا دیابلو، پافاویکزایل، لست ایپاک نمیدونم. الان میدونی یارو میتونه بحث کنه آها چرا این بازی زده اگزال لایک میزد دیابلو لایک دیگه چون دیابلو اول اومده. از دست این ژانرها واقعا. Collect crates in the wasteland to help you kick more ass. But No thanks. پرزنتیشن اینه که اصلا خیلی یعنی من اینجوری هم که پی سی گیمرها واقعا اینه بعضشون. حالا میفهمم چرا پی سی گیمر اکثرا فری و گی و I get it. Ultra kill که این Ultra kill 2 باز شم یا DLCه. اوه تارگت آدینسشون رو میشناسن دیگه بالاخره. کسی گیمرها اینطوری هم ما قبول میکنیم. کنسول پلیرها مردای واقعی هم. اوه من اونجا که بازی کردن نمیدونم لیر 8 یعنی چی DLC 8 لول 8 نمیدونم چی اضافه کردن ولی هایپ آیگس. اولترا کیک گوتد گیمه. خب منتها از اون گیم هایی که حتی تا یه حدی واسم ترسناکه برم سراغش اینجوری هم که اون اسکیل کروه مثلا تا اون حد میره یا از اول اینجوری که نباید یک سطحی از اسکیل اکسپرشن رو داشته باشی و I don't know I have to try it really cool. داداش فرض کن مکانیک بازی اینه سکه رو بندازی هوا سکه رو بزنی بخور کله یارو. I'm not that good. I can't. Like I'm not that good. نمیتونم ولی حالا سراغش میرم. تهش اینه که پلی میدی دستت میاد تا اون حدی که یه ذره خودتو پل میدی به سمت جلو دیگه. مثل نیان وایت که داشتم خودمو به کشتم میدادم یعنی انقدر سر نیان وایت داشتم خودمو جرن میدادم که اینطوری بودم اون میمه هست. Now I get it. یه دونه بازی اصلا ریخته بودم اون که دیگه دیوانه وار اون اصلا نمیتونستم بازی کنم. ببین از اول اینطوری که خوب باید باشی داداش. What do you mean؟ هایپر دیمن به اون یعنی
ببین یه چیزیه که بعضی از طرفداراش مثلا توی اگر بگیم این ژانر اسمش میشه ووید لایک به خاطر بازی پست ووید و بازی این شکلی، اینطوری بود که اینا ببین reviewing the most playable unplayable game like اصلا what do you mean نمیتونی یاد بگیرین چیه این. فقط شما بازی رو نگاه کن ببینم چی میفهم. I don't know what is going on. خدا اونجوری نرفتم. چند تا بازی تو ذهنم هست ولی فعلا اولویت هم نیست. بتونم اسکیپ کنم. the power in my hand. آقا من نمیفهمم. اصلا داشتم دیروز فکر میکردم، خب بازم به این قضیه چیز فکر میکردم که مثلا خب women led games مثلا چه بدونم، بعد داشتم این فکر میکردم خب اینا چه کمکی میکنه، بعد کجا نیاز میشه اینا، هی ذهنم داشت میرفت به اون سمت که یهو جرقه زد و اینطوری بودم که just imagine femboy led games. If that is not cinema, then what is it? Tell me. یعنی چی مراسم femboy led games نداریم؟ تامبوی لد گیم. میفهمی آقا این گیمو تامبوی ساخته، میفهمی این گیمو یه femboy ساخته. You know what I'm saying? It's magic. 36 بار FBC رو باید ببینم. One of the big things that we're about. If you want to be immortal. ببین آخه میگه چیه، هیچ عقب مونده‌ای مثل من پیدا نمیشه که بخواد اینا رو پیدا کنه همه رو ببینه و میاد یعنی خب اتفاقا هوشمندانه است. مثلا اینطوریه که ما داریم میگیم مخاطب هدفمون تویی که فکر میکنی مثلا این برنامه رو فقط ببینی خیلی خفنی، یا این برنامه فقط برای تو چقدر چیزای نیشی میبینی، وای تو میری بفتا گیم آواردز میبینی گیم آواردز نمیبینی. اوکی همین تریلری که اینور نشون میدیم به همون هم اونجا در هر صورت نشون بده، ببینی. ولی خب وقتی همه رو میبینی اینطوری که آمد ماتریکس حالم خراب. آیارل بودی منظورت؟ بابا آیارل چیه؟ برای $100 من فهم باشم حداقل 400. It's not about the money, it's about the In greatness, if governing is your vocation, it's all about location. Another building game. نه امپایر خودتو بساز. نه ممنون. I'm telling you واقعا build your fantasy. ببین من یه بحث خیلی جالبیه این ایمیجینیشن، خب که تو بخوای روی این ایده سوار شی که مخاطب از طریق اسباب بازی هایی که بهش میدی ایمیجینیشن خودش رو یک ظاهری بهش بده یا فانتزیش رو زندگی کنه، یا تو اون تصور و خلاقیت خودت و اون چیزها رو بهش تجسمی میدی و یک تجربه مشخص و هدفمندی رو میسازی که با بقیه به اشتراک بذاری. نه همیشه به صورت شرایطی، ولی 90% اوقات من حالت دوم رو ترجیح میدم و این قضیه برای من انقدر هاردکور میشه که تا حدی حتی یک سری جاها مثلا اینو فکر کنم 3-4 سال قبل راجبش صحبت کنم که نکردم هنوز مشخصه.
که حتی از مولتیپای اندینگ ها بدم میاد. اینطوری هم که خوشم نمیاد تو به من 10 تا اندینگ میدی که چی؟ تکلیفتو مشخص کن، یه اندینگ بده، بهترین مسیر رو بچین، اصلا انتخاب نمنم، ولم کن بابا. مخصوصاً یه دلیلی که دارم اینطور برخورد میکنم با چیزها اینه که هر 50 سال یه اثری مثل بالدرز گیت 3 قراره بیاد یا ممکنه هم چیزی بیاد که تو عمق توی اون جزئیات و همه تصمیم‌ها رو بتونی حس کنی و به هر چی فکر میکنی بتونی انجام بدی و لذت ببری. وقتی من توی اون بازی برم و قول اینو بده که بیا مثلا هر کاری میخوای بکنی بکن، بعد نتونم هر کاری میخوام بکنم، مشخصا زده میشم و اینطوری هم که اوکی همون یه مسیر رو کاش بهم بدی دیگه. I don't know, it just ولی مثلا بالدرز گیت 3 خب من این مشکل نداشتم، این همه اندینگ داره و اصلا تو هر چی بهش فکر میکنی اوکی باز یک سری چیزا نمیشه، بازم یک سری چیزا نمیشه به حالا به بهونه هر لیمیتیشنی هر کوفتیه. ولی خب I mean Baldur's Gate 3 گوتد اونجا جواب میده، ولی یه گیم اسلاپ بولشت دیگه میری که 1000 تا اندینگ گذاشته جلود، یه چیز انگار چیز چک لیستی طوریه، خیلی حال به هم زنه. اینطوری هم که تو نتونستی در بیاری یه دونه اندینگ درست حسابی نمیتونی به من بدی، هر چی ایده داشتی ریختی اون وسط، دلتو خوش کردی که مثلا چقدر من خوبم. همون قضیه چیز دیگه، تو 2 ساعت توانایی اینو داری که چقدر داستان چیز کنی و مخاطب بدی توی یه مدت زمانی کم، مثلا حتی چقدر آزادی بدی، حتی یه بحث آزادی باشه، یا اینکه تو 100 ساعت 200 ساعت چقدر توان قضیه رو داری. داداش تو 200 ساعت داری هم من وقت میگیری، بعد تو 200 ساعت هنوز فرصت اینو نداری که من تو خوشم بیاد. من 30 ساعت بعد وقت بذارم که تو تازه شروعی. داداش 30 ساعت من فاکینگ 10 تا 15 تا اثر 1 ساعت و نیم 2 ساعته دیگه میتونم تموم کنم که زندگیمو عوض میکنه. تو 30 ساعت نمیدونم، قابل بحث شرایطی حرفایی که میزنم رو همه چی سوار نمیشه، خیلی از اون چیزاست که باید به رو مثال، ولی خب مرشاد اینو نبینه آقای مرشاد دیکتاتوره، خوشش میاد حکومت بس، فقط این حکومت های فاشیست، کمونیسم، ناسوسیالیسم، فلانه هر اینا دوست دارن امپایر درست کنن. الان کو این اینویشن کو، من دوست دارم یه امپایر درست کنم همه فنبوی باشه، گی سکس. من دقت تاریخیم صرفا بخوام چیز باشه دقیق باشه و یک باز زمانی به خصوصی در روم رو واسازی کنم. کو این innovation, my creation, my you know endless possibilities. الان برو توی این فنبوی درست، نمیتونی، you can't. برو زنها رو برده کن و به اسم جادوگر آتیش بزن، you can't. I'm telling you. بمون let me نمیذارن دیگه. آقا این بازیه چقدر خوب بود، وای نمیدونم یهو چرا تو ذهنم یهو رندوم تریگر شد رو نمیدونم، ولی خیلی خوشگله، خیلی خوبه. حالا بذارید من یه دونه معرفی کنم بهتون، بزنم فقط اسمش چی بود، حالم بد. خدایا معرفی 5 تا دمو گذاشته بودم اونو، حالم بد واقعا. born to make fanboy empire force تو سرباز عرب. نمیفهمم بابا، نمیخوام. آینه ها
این گوتد چرا من قیافم به هر روزگار نگاه کنم انگار دارم عذاب میکشم توی اون گیم. باور کنید فیزیکالیتیه واقعا فرق میکنه اون با اون حسی که اون لحظه دارم. من لحظه به لحظه این بازی داشتم عشق میکردم. ناراحتم. چی بود اسمش؟ بلادلس. این عالیه اینو سراغش برید دیگه. اگر سکیرو دوست دارید چی بگم بعد حتما یه چی اگه سکیرو دوست داری و فیلمبوی هم هستی This game's for you. یا علی باید به خوبی روی کیبورد کردی. Game goated honestly. فقط چشمام داره پاره میشه از بیت ریت یوتیوب. نیم دراپ بده آقا نیم دراپ. برزرک اوردای اسم کی؟ برزرک اوردای ولی اوکی. الشادای گیم یا الشادای اسنشن آف د متاترون اگه اشتباه نکنم. Good game garbage name. خودم نرفتم ولی ویدیو که دیدم. جان شمشیر رو جابجا میکنه. سولزبورن فیزیک داره. واو حالا بعد ژان رو درست تعریف نکنه جالب میزنه Good game. Good game. Oh my god. من این گیم ها میزنم که حسش خیلی باید خوب باشه. Goated Celeste like واقعا اصلا تو گیمر ریسی اینو دیده باشی و سلست مخت نیامده باشه. سلست لایک برو بریم. فقط هم گیم های جدید لایک اصلا قدیمی ها رو کاری نداری. ژان رمان رو بدش. اوه آقا مظفر لایک. Oh my god! و مظفر لایک. Like what is this? Goated. The bus services will start in the tracks and ash tree, but will expand to more neighborhoods as passenger approvals roll in. بعد خوشم میاد. من GTA 7 خوشم میاد بعضی موقع تارگت دادن مثل این گیم ها همون کسایی که اتوبوس سوارن. بعد مثلا اینجوری هم چجوری تو زندگی واقعی مثلا صبح تا شب سوار تاکسی بعد میری خونم باز تاکسی سیمولیشن بازی می‌کنی. آره واقعا گوتد. I mean no harm.
داشت یعنی چجوری ورد پریمیره؟ بعد میگه گولت هم میزنه، یعنی میگه ورد پریمیره، در صورتی که من همین گیم رو توی وومنلت گیمز دیدم. اونور توی ایکس باکس شوکیس میزنه ورد پریمیر، جای دیگه ندیدی، در صورتی که 4 جا دیگه دیدی. همون گیم دیگه. الان ژانرش هم بهت میگم RPG، هارر، فارمینگ سیمولیتور. درسته؟ دقیقا. چرا خب telling you it's all Matrix. Take the pill. GOG, pre-installed and ready to play, smooth as never before. Just has team of content experiences. گوگ واقعا من کاری ندارم، من استیم خورم خب، ولی there is no fucking way که قبول نکنی بعدش گوگ بهترینه. not even game pass، not even Xbox. گوگ اینطوری که من گیم قدیمی رو واسه برمیگردونم، ریوایو میکنم، هر کاری برات میکنم که دقیقا اون اسنس گیمینگ رو برات داشته باشم. گیم قدیمی میخوای؟ شور. میخوای همه لایبرری گجا باشه؟ برات اوکی میکنم، هیچ اشکالی نداره، چوسی نمیکنم. مود میخوای چیز کنی؟ like they're just goated. Into classic titles. ولی خب رد میکنیم سریع. اینکه چیزا رو به هم لینک میکنه خیلی باحاله. نه دیگه جی تی ای 2 خیلی قدیمه، الان بگی ملت نمیفهمن چی، باید بگی حال میامی لایک. جی تی ای 2 لایک اشتباهه متاسفم. آمین کول ددوایر ما. البته اینم هستش وقتی خیلی احمقانه، البته میخوام بگم که واکنش من هم احمقانه است، وقتی توی سال 15 تا 20 هزار تا گیم فقط روی استیم میاد، تو نمیتونی بشینی تک تک اونا رو نگاه کنی بعد بگی ای بابا چرا این 15 و 20 هزار تا گیم تقسیم میشه به 20 تا ژانر یا 10 تا گیم یونیک همش همونه که همین C8 بولشت. ولی خب بشین اصلا ایای وای حس میکنم من چیز کنم آخر اون چیزی که ته ذهنم دارم، ته دلم یه بار به 2-3 بار اومد تو ذهنم، همون کار رو انجام بدم. تا 2025 هر چی میتونم تجربه کنم، از 2025 به بعد ولش مرد، چی وجود نداره، فقط اون آدمایی که بهشون اطمینان دارم، چون آخه اونا هم قراره یه سریشون AI استفاده کنن دیگه. میخوای چیکار کنی؟ میخوای کلا بایکوت کنی؟ الان مثلا سرچ تانکیان لیریکش داده بود، AI موزیک ویدیوش داده بود، AI کاورش داده بود، AI نمیدونم یه همچین بولشت بود، ولی خب سرچ تانکیان خدایا. I like the look of that actually, and also when it's all automated, you don't have to shuffle the cards yourself. Oh, I like that it's automated. I don't have to do anything. I love look of that. And you don't have to of niche. Obviously. بعد اون وقت من احمق کسخل که تو ذهنم اینطوریه پارسا، اگه خواستی گیم بسازی همه تکچرها رو همه آجرها رو با دست بکش. چرا این گیم دیولپرها اینجوریان؟ I don't get it. نکنه من سیاست پشت این گیما رو نمیدونم، نکنه واسه اینه که انرژی کمتر مصرف کنن و به طبیعت کمتر آسیب بزنن، از AI و اینجور چیزا استفاده میکنن که در اصل دارن به طبیعت بیشتر آسیب میزنن تا گرین گیم باشن و از یه درختی طبیعت رو ساپورت. آرنا I'm not sure honestly. حالا بعد بعضی مراسم ها مثل که یه دلیلی داره دیگه نمیشه.
making something that you really have to kind of نمیدونم. باید در نظر بگیریم که الان ترامپ داره تاثیرهاشو میذاره و به مرور جلوی این چیزها به زور گرفته میشه که یه رفتار دیگه از ووکه دوباره تو داری به زور دوباره یک چیز دیگه رو غالب میکنی، اصلاح میکنی، یک مسیر بهتری رو پیشگیری کنی، ولی چیزای ووکوین چیزا به یک لولی رسیده که اصلا یه سری شرکت ها مثل تیک تو تمام پرونده های مربوط بهش شده اینجوری که ما از بین ببر کلا هیچ ردی ازش نمونه، ولی همچین لول از حماقتی هنوز میتونه باشه، مخصوصا که مربوط به LGBT اینجور چیزا نیست، مربوط به طبیعت. و دیدیم توی این چند سال اخیر حتی قبل از دوره جو بایدن این حماقت سر چیزه بود، سر طبیعت و چه میگن حماقت هایی که اون اکتیویست ها خودشون نشون میدادن که داداش چیکار باید بکنیم چیکار نباید بکنیم، که همه راه حلشون هم اشتباه بود. هنوزم اگه اشتباه نکنم تو یه سری کشورها من دنبال میکردم خیلی شدید دارن یک سری اکتیویست جاستیس واریر چیز میکنن، اعتراض میکنن سر سوخت و نقاشی و میرن توی موزه ها و مثلا چیز میکنن، گوه میزنن تو نقاشی و یه سری چرت و پرتا، اصلا یه سری توی اکونومیک اصلا اعتراضشون مستقیم تاثیر گذاشته، یه سری چیزا قیمتش کمتر شده بیشتر شده، خیلی چیز احمقانه. interact with and get familiar with. I love that power of games to use kind of interaction. آخه میدونی هر نسل یه سری چیزا جلوش ما میگیم حالا this generation sucks خب، ولی نکته اینه که به طرز بامزه‌ای از زمانی که کتیبه وجود داشته، کلمه رو اشتباه نمیگم دیگه، کتیبه از زمانی که کتیبه وجود داشته نوشته که مثلا این آخرالزمانه، این چیه، این چرا مردم اینطورین، و هر نسل این داره گفته میشه، هر نسل از زمانی که انسان تونسته رو یک کتیبه بنویسه که this generation sucks. ولی I guess this generation sucks more. I don't know. ای خدایا هر جنریشن که به یک شکل به خصوصی گند میزنه، ولی خب to connect you with different things. So yeah, just another example of how powerful people's hospitality. So let's have a look. That's the fact that you mean. صمعد انشداد باغ يدور علي جاسر. به یه سری کشورها هیچ وقت پول و امکانات نده. Never let them succeed. I can't. فرض کن گاندام مثلا یه میبینی 10 سال انیمه نداده، بعد اینا پول دارن درخواست میدن انیمه میاد، بعد گاندامه داره چیز میکنه همینطوری یعنی که اللهم صلی علی محمد، بعد گاندام والله یا هنونی like I just can't. ریدم تو بازار آزاد. Arabian Gundam. Just click on the social speaking Arabic peak experience. واقعا
از کجا میشه همچین تجربه رسی؟ من میگم سایت کوسته، میری میای یهو این من کت و شلوار تنمه و دارم صحبت رو تیتی میکنم، استیرون میبندی میای یهو این من عربم، استیرون میبندی میای من چیزم femboyم. I don't know, maybe not that, I don't know. من نمیتونم ریسیز باشم چون دوست عرب و آفریقایی دارم. باش میگه دوسته چون فلان دارم نمیتونم ریسیز باشم چون دوست همچین دوستی داری میتونی ریسیز تر باشی. What the fuck do you mean? علیرضا هنوز doesn't get it. Probably the best person I've probably met. The jam's being hosted. صحبتشون هم گوش نمیدیم دارن چیز میکنن. نمیدونم چه اونور معرفی شده بود. باورم نمیشه حتی یک گیم ندیدم که بگم معرفی نشده جای دیگه یا تازه 2 گیم AI هم دیدیم حالمون بد شد. مرسی. This is Pawn Summer. We hope you'll enjoy the adventure together. Azage. چقدر کوتاه و چقدر همونه. دوست دارم cool. Okay. ای بابا اینم فیشینگ داره که وای با مهیار صحبت میکردیم اینو کاش میگفتم چقدر دوست داشتم یه سری ایونت ها به صورت رسمی بیشتر بود و فرصت داشتنشون رو میداشتم و میرفتم. چه بسا بعضیاشون هست ولی اون وایبی که باید رو نداره و خیلی حس متفاوتیه. از اون طرف یه سری جاها هست اگه پیگیر بشی بعضیا باز خودشون توی سری کافه های سری جا مراسم طوری میذارن ولی خیلی باید پیگیر بشی، خیلی تو بهرش باید بیفتی. و یه چیزی مثل انیمه اکسپو گیمز کام باشه بری 4 تا ویب سگ گیمر نرد فری فمبوی کاسپلیر مثل خود ببینی و یه 4 دست گیم بزنی. هرچی گیم خوبه از این ایژیا میادم. این آمریکایی های تنبل کنگوشال فقط بلدن پول بیشتر بگیرن از این لیبر ورک ها چیز اشتباه ولی خب پول بیشتر بگیرن و تنبلتر باشن و AI استفاده کنن. کسی که هنر میفهمه میتونه هنر بده. Outfit like Tokyo, okay. Cool. Cool. Oh.
آرتیس فایر رایفل البته فایر experience the game with 9 new visual effects in paper smooth بعدم نمیاد ترای بدم In this اگه city, creatures named Mintabi and their trainers live in harmony. But there are also selecting a trainer and dodge attacks and is building a highly detailed simulation of our lives. یه نفر که روی این گیم کار کرده گوش گروهی برای خودش گذاشته ووک از گاربیج گیم. یعنی داری میگی یک نفر بین 1000 نفر یهو یا ترنس بوده یا LGBT بوده یا با عقاید من مخالف بوده. ووک گیم من نمیفهمم به خاطر اون یک نفر که حالا کار لوکالیزیشن رو کرده یا چه بدونم یکی از پراپ های توی خیابون رو دیزاین کرده گیم رو بایکوت کنید. Fuck this game. I don't get it. Let me know. Introducing. When full, unleash a powerful solo attack that can mow down hordes of enemies. Actually, cinema. After each round, you're greeted with a stylish upgrade menu, where you choose from a selection of powerful new instruments, abilities, and effects. Roxy Cinema. is alone, and the ghost of dead musicians inhabit and possess her body, granting her access to their instruments. Using these newfound abilities, she defeats monsters that haunt this abandoned music venue, hoping to defeat death and bring her friends back to life. Go Ted is releasing soon. Updated demo out now. دموش هم که بیرونه عالی. انیمه تیتیز 12 فکتس. خب چیه این دیگه وال پیپر گیمه. یه چیزی که ظرافت میخواد نمیگم مثلا باید اینطوری باشه ولی یه سری جاها شرایطی به خصوص تو یک سری سناریوها واقعا چیز بدیه که طرف فقط دنبال یه چیزه. یعنی اینطوریه که حتی خودشون هم بعضی حتی خودشون هم میگن من یه چیزی میخوام که مثلا مثلا فرض کن نیروانا دوست داری. یارو میاد اینطوری میکنه میگه خب نیروانا خسته شدم اینقدر فقط نیروانا گوش دادم حالا یه چیز شبیه نیروانا میخوام یا یه لول بدترش یه چیزی میخوام که شبیه نیروانا باشه ولی نه اونقدر شبیه که تکراری بشه و خسته باشه یه ذره متفاوت باشه ولی هنوز همون حس رو داشته باشه و دقیق همون حس هم نباشه ولی باز تکرار همون چیز است. نمیدونم اگه مثلا یک تجربه پرفکتی از یه چیزی وجود داره چرا باید بری چیزای بعضی موقع ها چیپ تره اونو تجربه کنی. مثلا من یه دوستی داشتم اینطوری بود که سولو لولینگ حالا فرض کن سولو لولینگ و خوشش اومده و انقدر خوشش اومده اون زمانی که مانهوا بود و از انیمه داریم راجع به 5 6 سال پیش صحبت میکنیم و اون زمان که سولو لولینگ ترند شد مثلا 100 تا اثر دیگه اومد که کپی پیست این بودن همشون هم کوالیتیشون کمتر بود و اینطوری بود که چون من بازم سولو لولینگ میخوام اینا رو تجربه میکنم. تو اگه بازم سولو لولینگ میخوای ولی سولو لولینگ رو نمیتونی تجربه کنی چرا میری یه چیز لو باجتی که یه چوسه فرق میکنه رو تجربه نمیدونم برو یه چی دیگه تجربه کن دیگه نه حتما برای هم میام یه ظرافتی هم میخواد نه حتما تو اون سنسه که برو یه چیز دیگه تجربه کن برو یه چیز متفاوت تجربه کن ولی یه سری جا من نمیگیرم شخصا نمیگیرم اینطوری هم که سکیرو میخوای تو با 1000 تا مثال دیگه میشه زد دیگه سکیرو میخوای اگه همون لذت از سکیرو نمیبری و حداقل من اینجوریم و میرم یه اثر دیگه ای که شبه سکیرو شبیه سکیرو فلانه و اونقدر لذت نمیبرم خب چرا باید کمتر لذت ببرم یا
حتما گیر کنم تو اون نقطه. ولش کن، نیست، هیچ چیز دیگه ای نیست. نمیدونم ولی خب نه. آخه میدونی مثلا یه جاهای مثال اساسینز کریدشو مثلا میشه زد که تو میگی آقا من این بازی رو با پوسته فلان چیز میخوام الان، اصلا با تکرار اون چیز مسئله نیست. من همین اساسینز کرید همین فرمولو اگه اساسینز کرید یونیتی رو دوباره به هم بدی خسته کننده است، ولی پوستش رو عوض کن، یه سری چیزاش رو تغییر بده، اصلا داستان و یه سری چیزا رو یه چوسه هم تغییر نکرد هرچند احمقانه به نظر میاد اگه قرار همه چی عوض شه، ولی خب موزیک و ظاهره بره تو ژاپن من حالا خیلی بیشتر لذت میبرم، حالا بره تو اون حالت وایکینگی لذت ببرم، ولی کورش میدونی یعنی در اصل یه سر جا میتونم فکر کنم که اوکی منطقیه کور اون چیزا رو طرف اوکی که تجربهش واسش تکرار شه، اون چیزای دیگر رو میخواد، ولی من یه سر جا میخوام کور اون چیز کلا عوض شه و برای همینه که بیشتر یک سری جاهات نمیتونم تکرار کنم یه سری تجربه ها رو، چون حتی ممکنه خستم کنه اگه مثلا ببینم صرفا پوستش عوض شده ولی کوری هسته اصلی درست میشه دیگه، هسته اصلی اون اثر هنوز همون چیزه، خیلی زودتر حتی خسته میشم حتی با اینکه یه اثر متفاوته. میدونی مثال خوبش مثلا یادمه حتی من خودم مثلا این حرفو زدم که چرا یک سری مخاطبات ترینا تو لفظ خسته نمیشن حتی اگه محتوای تکراری باشه، چون حتی اگه از محتوای خسته شده باشه حالا میخواد ریاکشن فلانی رو ببینه و دائما این اجازه رو به خودش میده که هی اون محتوا رو مصرف کنه و توی اون لوپ گیر کنه، حتی که بازم تهش به نظرم هم تو از اون لوپ باید بیای بیرون، ولی خب نه. خب این همیشه دیدیم خیلی به نظرم این حرفی که میزنم و حالا تو حالتهای مختلفی مثلا میشه چیدا، حتی در رابطه با تکرار تجربه اگه بگیم صحبت تکرار تجربه است، حتی میشه با یک کانتکست دیگه که ریمستر و ریمیک باشه راجع بهش صحبت کرد. همه ما یا مثلا ادپتیشن ها همه ما بالاخره به این نتیجه رسیدیم که آقا مخاطب میاد میگه ادپتیشن دقیقاً باید همون باشه، ولی اگه یک به یک همون باشه باز میره تو مخش و یه تغییری رو نیاز داره. حالا جدا از اون، جدا از ادپتیشن یه مرحله اومدم جلوتر، مثلا ریمیک و ریمستر، من اینطوری هم که اگر تجربه‌ای که تو قراره ارائه بدی دقیقاً همون حسه به درد نمیخوره، پس اصلا نیازی نبوده اگه قرار دقیق همون تجربه رو بدی. اینکه دسترس پذیر کنی اون تجربه رو برای همه اوکی، خب ولی اینکه داری ریمیک میکنی، ری ایمجینیت میکنی و باز دوباره داری همون تجربه رو تکرار میکنی، پس در مرحله اول نیازی به اون چیز نبوده. و به همین میگم یه سری جاهات مثلا رزیدنت ایول 4 ریمیک خیلی تجربه فوق العاده ایه، به خاطر اینکه هم واسه من مخاطبی که رزیدنت ایول 4 اورجینال رو میتونم بازی کنم و محصولی که به اندازه کافی پورت شده، دسترس پذیره، چیز هم واسه اون مخاطبی که اصلا هیچی نمیدونه لذت بخشه دیگه، یعنی دو طرف رو درست میگیره و یه ریمیک فوق العاده است. ولی خب یه چیزی مثل رزیدنت ایول 2 با اینکه اوکی همه میگن ریمیک خوبیه فلان فلان فلان، یه سری جای اینطوری که شاید من هنوز باز تجربه بهتری رو از نسخه اصلی باز به دست بیارم. پس I don't know موضوع بحث چیه؟ یه ذره برنج کرده موضوع بحث مبین جان.
در نتیجه با عرض پوزش به عقب بر نخواهم گشت. ولی خب بحث تکرار تجربه از طرف خود مخاطب و لوپی که توش میفته به نسبت اینکه من یک اثر رو با یک پوسته دیگه حالا میخوام تجربه کنم، به خاطر اینکه من تجربه فلان اثر رو میخوام، اثر پرفکت هم جلوم هست ولی انقدر تشنه اون تجربهم که میرم یه سری چیزای چیپ تر بازی میکنم و چرا خب حالا خب نمیدونم مال من نیست. کرسر بیس روگلاک چیه دیگه؟ برا آرت دیک سینو دموش هم که از عالی. او دوم هاج دوم لایک اسمشو نتونه نمیتونم بخونم. هلو مالاپتاکا اوکی. Another building game can't ولی با گرافیک پلیستیشن 2 10 از گوته که ساس چی داره میشه؟ خدا ده Once you see cracked debris, don't hesitate to clear them away with a slingshot. During a tough fight, you can also slingshot into monsters, pushing them back to give you some breathing room. Or during a boss fight, if timed correctly, it can even give you a powerful advantage, helping to turn the tide of the battle. And that was just the tip of the iceberg. There's plenty. اسم گیم داداش I'm sold. اسم گیم واو اسم گیم رو زده بودم میشه پای ماهی. If not broken why fix it. دقیقا نه بعضی موقع چیز میخوره چتت که دیر میاد، بعضی موقع علاوه میزنم باگ میخوره کلا کرش میکنه فریز میشه صدا من نمیاد صدا چیز نمیاد. اوکی بس میدونیم مثلا مثال خوبه این بحث چیز کاملا اکمن تتریس انقدر درست اینا ریدیفاین شدن، انقدر ریدیفاین که نشدن ولی خب انقدر درست اون مکانیکا انقدر جمع و جوره این اما نمیمیرن میدونی، یعنی
حالا ما میگیم تجربه یونیک خاص اورجینال، یه چیزی میتونی مثلا در بیاری چه ساده چه پیچیده که جذاب باشه، ولی همین محدود به زمانه و خودت هم 2 سال دیگه مثلا کار نمی‌کنی. اینو اونور دیدیم، اونور خوشم نیومد، متاسفم. اونور دیدیم نمیدونم چی. ایت دریچ یا علی، من یه نفر میشستم خیلی این باز خوشش میاد. ایت دریچ. Incríveis da nossa região. Eu acredito que tem muito da nossa cultura que tem vindo da América. ببینیم گیم چیه آقا. آقا گوچت دیگه، گوچت بیا 5 سال گوچت. آقا I'm telling you these people have taste. آموگوس. ای خدا. البته اینو من قبلا دیده بودم ها، فکر کنم چیز نیست، ورد پریمیر نیست و از اینو دیدم فکر کنم. آره اگه همین باشه نوروی تو ویش لیست دارم. نوروی آره معرفی شده بود، نمیدونم I'm not sure با کجا معرفی شده بود. 140,000 نفر ویش لیست کردن. گود بله خب دیگه اونجا که من قبلا دیدم شما نبینید دیگه چیزشو، پیلرشو ببر ربطی نداره. اوه looks good. بابا چرا اینکه واقعا گیم نیست؟ گول خوردم. یعنی چی این اینترو شوکیسشون بود؟ یعنی چی این گیم نیست؟ حالا بعد بیت شدم. این فیلم سینمایی شد که میزنه یونیورسال پروداکشن برای چی؟ او فیلم استارتد. What do you mean؟ قشنگ نیست؟ استوری ولی ترسناک. حالا بعد And welcome to those for the most America. Latin Womans. This year's showcase is presented by Raw Fury, Epopeya Game, Halberd Studios, and Universidad Panamá. Screen that Steam sale live until June 13th. I'm here for the games. So if something catches your eye, you know where to go. So to kick things off, here's a selection of games you can play right now. And craft wild synergies in a fast-paced roguelike kingdom builder. Thousands of builds, endless replayability. Can you break the game? نمیدانم. 17 in My God. White Knuckle, a roguelike speed climber with zero room for error. این از اون چیزایی که بازم اگه من فقط برچسبش رو میشیدم روگلاک شاید سراغش نمیرفتم. اینجور باید که حواست باید باشه که فوتوفوتی میدونم، ولی گوتت گیم. One slip and it's a long fall into oblivion. بابا Restore order in a delightful hand-drawn world in Bubumbu. Solve cozy puzzles by returning quirky lost items to their rightful place. It's short, sweet, and heartwarming. بابام چیز کجا معرفی شد؟ تو فیوچر گیم شو معرفی شد؟ پاتاپان جدید معرفی شده داره؟
Join Axel and Hazel in Code Bunny, a lightning-fast action platformer where movement is combat. Master 2 unique styles to fight back chaos on the planet Lumna. Unique styles to fight back chaos on the planet Lumna. Looks promising. Why not? Memories of Aesir, a beautiful puzzle platformer now making its debut on mobile. اصلی ایوان تو همون ایوان امین یو الان شاتگان رو برمیداره میفته دومار رفیقش حالا بعد نه متاسفم not interested. Get ready to power up in Wonder Stars, a turn-based RPG that plays like your favorite 90s anime. You'll follow Ringo and Wolf as they fight their way through epic episodes on a quest to reveal the legendary Wonder Star map. But here's the twist. Combat is built around words. Combine over 200 of them to craft custom attacks like Mega Punch or Hyper Shadow Blast. Sounds cool. ولی تو گیم نمیدونم چجوری در میاد. Like classic anime arts, playable, replayable, and packed with surprises. Outside of battle. من همینجوری ترن بیس سادم بود احتمالاً کلا چون با ترن بیس اوکی هم دوست دارم. دارم میدونم ولی خیلی به نظر مثلا میگیره واتر، فلیم، ویو، راک، الکتریک. بعد یه لیمیتی باید داشته باشه دیگه. اگه همه اینا رو در آورده باشه کابل منیجش And upgrades, train your crew, or even end fights peacefully. You might just make a new friend. Whether you're in it for the combos, the callbacks, or the character arcs, Wonder Stars is built to keep you coming back for just one more episode. I'm deep at my heart دیگه کارش نمیتونم بکنم که اگه استریت فایتر نه. بیشتر شبیه چیز میزد توریاما میزد اول آرتش من اینو دیدم ولی باحال باید ببینم زده بود یه معوی بلی یا نه نوپ جوری یه دمو میخوان دمو نباشه من خیلی زورم میاد ملت دنبال چی هن؟ من توییترم رو بیارم اینو نها کن مثلا خب اصلا اکثر موقعی که فارسی میاد چیز میکنم مگه اینکه کسی باشه که فالو میکنم میدونم که اوکی مثلا اینم خب که بچه‌ها من فالو داره تایملاینم میاد بعد صحبت این خب متاسفانه یهو میخوره به صحبت یه احمق دیگه باورتون بشه یا نه این پسره با این دختر سکس داشت اصلا اولا که از کجا فهمیدید like how do you guys know بعد به شما چه بعد چیش عجیبه یا نمیفهمم خب like همون قضیه چیز دیگه مردا تصورشون اینه که من اگه آهیده جیم کنم برم یه هیکل درست بسازم قرار زنم من خوشش بیاد نداشت فقط مردا قراره تو از تو خوشش بیاد گی از شت و یه سری چیزا رو واسه خودتون فانتزی سایز میکنید فکر میکنید اون سیستم یه شکلی کار میکنه که اصلا اونطوری نیست اصلا ولی خب واقعا نمیدونم و اینکه نه من نمایش دست استرندینگ رو ندیدم ولی نمیدونم رندوم بولشتیه که تایملاین میاد دیگه I'm here for femboy تموم شد I'm here for queer lesbian shit like this boom done memes art porn bullshit یه کلیپ جان ویک به سینما پیک سینما
My wife. Like, oh my god. خدایا. This is سینما. میری اجرای زنده گیم مورد علاقت رو میبینی. Like, پیک. یعنی چیز هست. آلوکارده بابا کسلوانیا. سق با امیر بود. هر ثانیه یه چیز جدید میبینی. What the fuck. داشت استریم من یاکوزاست. ای خدایا. این استیج فلشی پیدا میکنی لایو لذت میبری. من چت رو ندارم از دست دادم. الان به بعد باید داشته باشم. صبر کنید الان دارم. بعد کیک. بعضی موقع خود بازیگر اصلی هم میارن، همون کسایی که وایس اکتینگ کردن میان بازی میکنن. حقیقتا ناد مای جم فعلا، چون چند تا گیم دیگه تو ذهنمه، ولی مای جم به شرط اینکه اون گیما رو بزنم. این از یه ور دیگه داره میفته متاسفانه. بعدن اونو سایتم داره دقیقا. نه منم میز تاور دفنس پلتفورمر. اوکی نه جذاب میزنه اگه نمیدونم. سر چیزا رو باید تجربه کنی، اصلا معلوم نمیکنه واقعا. اون چیزایی که فازته معلومه فازته، به قول ایمان داشت تو معلومه خوشت میاد، اصلا هر با هر کیفیتی بذارن جلو تو اینجوری که اوکی that's my vibe oh, I will enjoy it. ولی خب بقیه چیزا رو باید try it out. مثل اینو واقعا نه. Gostaria muito de apresentar para vocês o Changer 7. یه چیزی آخه یه سری اثرها هست نمیدونم چی بهش میگن، اثریه که آرتیست برای آرتیست ساخته. خب حالا با این اثر کاری ندارم ولی میخوام بگم که همون قضیه چیز است که تو به عنوان مخاطب باید ببینی شکل درگیری و لذت بردن از چیزها چیه تا متوجه بشی سراغ یه سری اثرها میتونی بری یا نه، و حتی اگه بد بودن یه سری چیزا به خصوص لذت ببری. ولی خب برای میگم اون مثلا رو زدم که یاد گیم افتادم. گیم خیلی بده، دقیقاً چیزم هست همین رایز آف مانکی، دقیقاً گیم همونه، یعنی رو فیلم میدونه گیم ساختم. بعد اون گیم خیلی بده، خب آشغاله، ولی از همون گیم انقدر مثلا اون بخش موشن کپچرش که قرار نیست کسی بهش توجه کنه خوب بوده، باعث شده که آرتیستی به اون بخش توجه کنه و درگیری یه پروژه‌ای میشه و از توش یه گیمی در میاد که تو اینطوری مثلا what the fuck. یه سری چیزا رو اونطوری داری درست اشتباه دارم میگم. اون گیما چیز نیست سر آرتیست واسه آرتیست. مثلا یه گیمی مثل ایکو یا شادو آف کالاسز بیشتر تو اون فاز است که گیمی که یه آرتیست ساخته واسه آرتیست ها. این چیزی که من دارم میگم این تو اون سناریو قرار نمیگیره، چون توی این مثالی که من داشتم میزدم یا این سناریویی که چیده بودم صرفاً تو یه اثری داری که یک عنصر خوبی داره، یک بخشیش رو خوب انجام داده و یه آرتیستی اونو برمیداره اونو پیک میکنه و میره باهاش یه پروژه میزنه، یه چیز دیگه در میاد. اینطوری نیستش که واسه چیز در آوردم. ولی کلا حالا توی هر دوتا مثال یه سری جاها
اینو میخوام بگم که تهش باید این میمون چیز کنی، این میمون واقعا برخورد کنی با مخاطب. یک سری چیزا رو نداشته باشه، یک سری الماناش هر چقدر خوب باشه، جدای از اون حالت یا اینکه تو مخاطبی هستی که دیگه لذت از این سری چیزا رو تغییر دادی، اینجوری که نوپ نمیخوام نمیگیرم و حتی اثر رو یه چیز بد تعریف میکن. چون یه لحظه تو ذهنم اومدم بگم بده، بعد انقدر عقب کشید ذهنم و هزار تا چیز آورد جلو چشم که نپارسا این حرف رو نظر اشتباهه. الان ممکنه یه صحبت رنوی به نظر بیاد، ولی خب Be at peace. There must be no violence. Caroline, I'm scared. Now stop struggling. You belong to us. Please. Tormented Souls 2 من 1 هم حس میکنم نشیدم. سولز 1 نه نشنیده بودم. من تو پیج چیز دیده بودم، یه گفتم سرچ میکنم بعضی موقع بدونم مثلا گیم ترسناک گرلی پیدا کنم. من دیدم عکسشو انداختم اگه اشتباه نکنم. بذارم Shape your Peace in the wild. Keep inner demons. This early access tower defense roguelite is all about mental resilience with a twist. Okay. Xbox private on list فکر کنم. on list. لینکشو باید داشته باشی ببینی. رو من یه دو بگیشیز. اینم تا لود کنه. اولش کن بعدم بهش ریس میکنم اگه یادم نره. A game about the words we don't say and the pauses behind. Eu sou apenas carrinho parado no espaço-tempo. I mean, Sem função, sem porquê. Sure, I'm gonna try this out. Lutando contra forças invisíveis, pressões universais. بگیرم راست باشه لود نشده. ایشینم ممنون. نه متاسفم. آمین. اسم بازی دیپ گلکسی. من چرا بازارم می نویسم در حصول قرار وادو دوباره نگاه کنم نمیخوالستم بنویسم. زلا رو نرفته. و حالا اینطوری هم نیست که مثلا چون اونا رو نرفتم اینا حتما نمیرم و اینطوری هم که نه، هم اونا رو نرفت هم همین منو نمیگیره اونقدر که بخوام در حالی که اونا رو نرفتم اینو برم. مگر نه
شده یه چیزی نرفتم یه چیزی دیگه دیدم منو گرفتین تو اوکی Some games, whether are built داداش این گیم با این جمله اگه گوتت نباشه چیه من نفهم I call for strength. I find but stone a shepherd lost. Always be ready. Danger is often impatient. Hesitation kills. You hit or you bleed. The wolves howl black against the night. My flock is scattered out of sight. With lifted staff and lifted eyes, I face the dark. تجربه جالبی به نظر میرسه حتی به تیلرش نمیدونم But walk the fight to bear his light. They will question if you are worthy, but that is irrelevant. No one is. We are not chosen because we deserve it. We are chosen because purpose demands a vessel. Okay, sure. حالم بد داره برداشتی این رو گیم کرده و تازه خدا نه ممنون حسین عاشق اینه میشه میشاشید میگوزید میرینید رو هم واو پاورفول بطوری مگ صاف 3 ثانیه دیدم لذت نبردم not impactful enough همینه داداش بازار همینه تمام منو 5 ثانیه جذب کردی نکردی میرم گیم مین استریم میخرم Auto game. Drop the name. دوست دارم What is my video game personality یه بار دیگه دوستم تستر ببینم دوباره چی میکنه گیمر موتیویشن پروفایل این بود این نمیدونم آلمی سولز توش داره 10,000 میگم چرا من از این گیم خوش حالم بد سولز لایکه You'll be hooked on this cozy idle fishing game. Nope, نه اصلا کوزی آیدل فیشینگ کوزی آیدل فیشینگ Get out of here. The street. We're still very used just a few. Formerly in the remote work. Nope. You frosty freaks. No time.
goated game. Oh yes. You are killing. Hey Dad, what's the meat in this kebab made with? In a brand new demo, live on Steam now. I don't know how this game works, but looks cool. Movement very coaches bro. یک دو سه از اون چیزایی رو بازی کنم. My name is World Proud. Make 1,000 years of alchemy run in your veins upon now. I'm a broadcaster, host, interviewer. Maybe I'm not an indie lover. شاید اون کسایی هم که میگن ایندی لاور هستن نهایتش هالو نایت دوست دارن and they are not indie lovers too. I don't know. And I talk about gaming and esports culture on the internet. You can find me on Instagram. Together like a broken bone. Can that be another me? Can it be? یه چیز دیگه دیده بودم اوکی بیشتیس داشتم اوکی نفهمیدم so goated so من توی دنیای سای-فای زندگی میکنم This game is my goat. Let's go. No. It's not here. Okay. Hurdling launches later this year, but you can try guiding those adorable calicorns right now by downloading the demo, which is out now on Steam.
And the more you pick up, the more noise you generate. Feature 4 biomes. We're rounding things out with worship. A Oh no. cultist چیزی که بابا اسکام هم که نه، این هم که نه. بعضی از اینا رو دیدم چون فیچر گیم شو رو باید یه جا چیز میکردم، یه جا خبراشو پوشش میدادم، اسمی یا تریلری بعضیشون رو چیز کردم. شاید اصلا فیزی رو simulator where you try your best to bring about the end فیزی رو of من the world. نذاشتم. Inspired by Pikmin, this cute and creepy multiplayer roguelite tasks you with performing blood rites and recruiting followers to please the خیلی فرق اصلا یه چیز ماشاءالله. This is good game. سلیقه ندارن دیگه. من نمیفهمم. با اصلا چطور بشین بشنوی ببینی و نپذیری یه 10/10 And his knights of the round meant something. For them, honor was worth even more than life. But they knew how to spare their adversary when he deserved it. They courageously confronted the treacherous and deceitful, and delivered justice to the poor and oppressed. They served their king and queen loyally, in war and in peace, because they knew that their sovereigns would support them in return when they needed it. Magic was everywhere, and fairies, dragons and giants were part of every great adventure. Above all, it was a time when the strength of warriors came from love, not hate. Listen to this story and learn, young knight. Because when reality is nothing but lies, violence and injustice, it is wise to turn to legends for hope. خواهش میکنم همون چیزی باشه که توی کتاب بود، نه این چیزی که الان دارم نشون میدم. بذار اینم Legends of the Round Table. To PS5, Xbox Series and PC on the 27th of June. If you're keen, wishlist it now and have a bash at the free demo. Now, Amy, I've got a question for you. دقیقا گفتم کاش مثل 12 minute نباشه، ساعت نشون داد، دقیقا همونه. نه ممنون. باید یه کاری رو باید متفاوت انجام تا بره جلو. آرنا